رفت. انا کی باشه دوستای عزیزم، انا مخلصای اشهدی کانال خودم خلق، انا برادرای که به نهایت با دوست می‌دارن سخنگویی بدون پرده، یعنی آشکار، ولی بعضی‌ها برای خودش را تحقیر قبول میکنه، اما بعضی‌ها انا راست قبول میکنن، یا که بگیم که میفهمن که برای چی سختگویی میکنیم، برای چی، تو اینکه انسان درک کنه. اولا که سلام، лайк поделить, اولین کار поделить ёй тари шаҷиқидан ҳар як инсон гуфти ҳам гапо на свой совест, яъне ки як ҷамъшен суҳбат мекунем шуро. худшам гуфти ҳамун гапо ровна 30 рӯз ба истиқлолияти дуруғини навбатии эмомалӣ монд. яъне 9 сентябр рӯзи 30 солагӣ истиқлолияти Тоҷикистон. главный в ролях Эмомалӣ Раҳмон, Рустам Эмомалӣ, Озода Раҳмон, дубляж да гуфтиам шӯхитон мекунем як кам то мардум ҷамъ шидана. дӯстои азизам ки ҷамъ шем, имрӯза суҳбати мо воқеан ҳам дар бораи 30 солагии истиқлолият ва истиқлолият чист айни замон, ё ин ки чӣ мардум мефаҳмад ки истиқлолият гуфта калимада. ана ва алайкум салом. дар калимаи истиқлолият мардум чиро дар назар доранд? дар ҳамин бора каме мо шумо суҳбат мекунем, барое ки мо мебинем як моҳа ки дигар мондааст ба истиқлолията. ҳамин то чанд ки ба истиқлолият наздик монд, баъд мардум биромада гап задан мегирад, дигар мода вақт намешавад, дигар вақт намерасад мода дар бораи истиқлолият гап задан. ба ҳар ҳол рӯзи пешакӣ гуфтамонем ва дигарро ҳам гап мезанам, фикр назари худша дорам. дӯстои азизам, имрӯза суҳбати мо суҳбати истиқлолият аст ва истиқлолият чист? дар мафҳуми истиқлолият чиро мефаҳмед шумо? дар ана ҳамин бора бигем ки бародарам во время вақтша ёфт занг зад, як дақиқа ва иҷозати шумо. ана ки манзарат дӯстои азизам, ин дӯстам як каме кор доштааст, иншоалло гуфтам баъди эфир суҳбат мекунем дар ин масъала. ана дӯстои азизам, ва мо тоҷикистониҳо ҳар рӯз лоф мезанем истиқлолият ва мебарорем ҷавоно қатор местанд, дисто пеши бар задагӣ мегӯянд мо зодаи истиқлолият ҳастем. дар ҳамин бора мо камтарак мо шумо аслан мехоҳем фаҳмем ки истиқлолият чӣ аст ва чиҳо ворид мешавад дар рӯи истиқлолият. дар ҳамин бора каме ҳамроҳи шумо суҳбат кунем ва дар инҷа ман бисёртар мехоҳам ки боз шуморо фикру назартона фаҳмам, ки яъне фикри назари шумо дар бораи истиқлолият чӣ аст. дар вақте ки истиқлолият гуфтанд, яъне шумо чиро дар назар доред, яъне чиро мефаҳмед истиқлолият? яъне истиқлолият танҳо нест,
استقلالیت این نام است، نام یعنی او با فرزندو داره، یک علی دیگه فرزند داره، بچه داره، کچه داره، گفتیم عمل نبیره بیره کنی کوسه داره. همه یا اگر سیلیکون نباشه اویله شیده نمیتونن. یعنی اویله چی را میگن؟ اویله انسانی که زن فرزند بگیم کیا نمی سیلیکون باشه میگه اویله سالم. یک مثال عادی میگیریم. استقلالیت هم یعنی یک نام است، یک اویله، مثل که یک اویله میگیم کو خیلی اویله است، میگه خیلی اویله سالم است، چه سالم است، خیلی زنش بچهش کودکوش همش هم یک جدا یک اویله سالم هستن. تو یک اویله میگوی کدام اویله؟ میگوی خیلی میگه فرزندش تری نیش تری نوش تریش دگی نیش تریش دگی نه فرزندش در ترمای نه بچهش نه تری کاگه نه دخترش در کوچه مثال گیریم پراستیتوت کاست نه نیش نه تاس میگه این اوجه یک اویله نیست، یک اویله یا نامش اویله هست اما اویله نیست، اوجه تیتی پیت هست، تیتی پیت. وقتی که ما استقلالیت میگیم و هم استقلالیت هم برای که مثل یک اویله سالم باشه و چند چیزای دیگر در گرد اطرافش هست، همه او باید سالم باشند، بعد از میشه که استقلالیت. انا دوستای عزیزم راستی درباره استقلالیت هست درجه شما در خوندن میتم. انا پیش از خوندن من فکر میکنم که اول فکر نظر شما را بفهمم، برای که ایرا که خوندی دیگر همش معلوم میشود، یعنی که برای شما دیگر روشن میشود که چی است استقلالیت. برای همون میخوام که اگر شما ژلن داشته باشین از نگاه شما استقلالیت چی است شما داخل شین، در این حال زنگ قبول میکنیم بمالا و درباره 30 سالگی استقلالیت قید گپ میزنیم. یعنی 10 سالگیش قید کردیم، 20 سالگیش قید کردیم، این 30 سالشی استقلالیت هم ما 7 سال مایده است. من 37 ساله‌ام، استقلالیت 30 ساله. اصلا استقلالیت زیر همو اعلامیه استقلالیت امضا موندگی انسان کی هست، کوشش تلاش های کیا بود و در عین حال قبر همون انسان در کجا هست، کی کشت او را، کی نابود کرد، در همین باره ها یعنی که براتون بازم آشکارتر شود. یعنی استقلالیت امضاش قدردین اصلانوف کردگی است، همون انسانی که بعد از او در خطا نکنم در قرغانتپه یعنی رئیس قرغانتپه مونده بودن و او را انا همین لشکرهای امام علی عذاب داده برای خاطر اون که در دوره قدردین اصلانوف بودن هیکل لنین چپه کرده بودن، آورده در گرد هیکل لنین رقصاندگی هستند. او را برای هیکل لنین یک انسانی که باسواد، عالم، دانشمند، آینده ساز انسانی که در استقلالیت امضا گذاشت که اون انسان که تا اوجا را حرکت کرد اومد، یعنی آینده ساز تاجیکستان، قبرش در کجا هست، کی کشت او را، کجا کردن او را، چرا تا امروز قبر قدردین اصلانوف انسانی که لاف میزنه ما و شما استقلالیت میگیم، لیکن هم استقلالیت امضا کردگی انسان قبرش نامعلوم است. امروز در تاجیکستان نمیدونن که در کجا کشته شد، در کجا گور کرده شد، کی او را کشت، معلوم است کشتگی آدماش، در بارش امروز کسی حرف نمیزنه و اساسگذار استقلالیت کی است؟ امام علی. ما یک تاریخ دروغینی، یک تاریخ ساخته SSSR یعنی سیوز تاریخ کمونیستی را ولی با آخر نرسانده، ما باز با یک تاریخ ساخته و بافته دروغینی امام علی دگذشتیم. امروز تمام انسان ها میگن ما زاده استقلالیتیم، نسل جوان زاده استقلالیت لاف میزنن، اما همون انسان ها رو من خواهش میکنم داخل شوند درباره استقلالیت چیست و چی ها را میگن که استقلالیت هست.
تنها امام علی رحمان با این نیرنگ حیله و بازی استقلالیت گفته هوش مردم حالی این پرازنیکش بود نشیده از بین حالی این پرازنیک خلاص نشیده است جوانها در استادیونا برای دیگه پرازنیک با رقص تیار کرده است حالی او پرازنیک بود نشیده باز یک پرازنیک دیگه میشه حالی میگن که 30 سالگی با یک بلای دیگه را میبرویند بگیم که چیکار میکنن رقص بازی باز یک رقص دیگه تیار میکنن میلیون ها صرف میشوه میلیون صرف میشوه با یک چیزی که دروغ است اصل نداره میلیون صرف میشوه و نسل استقلالیت امروز لاپوتکا در دستش کرکی در دستش جورب در دستش کوچه های مسکو یا اینکه در دیگر شهرهای روسیه چقری کنده ایستاده است میگن ما نسل استقلالیتیم متاسفانه از استقلالیت چیست تا امروز در یگان تلویزیون من ندیدم که بحث استقلالیت شده باشه بحث نظرها باشه درباره استقلالیت برای آنکه در اونجا بحثی نظر برآمد اولین انسان امضا گذاشتگی را اونجا باید گپ زنند کی آورد استقلالیت یک دروغ رحمانو فاشکار میشه کی کرد استقلالیت کجا شد قدردین اصلانوف کجا کردین چرا تا امروز گوری قدردین اصلانوف کجا بدنشه ولی نه فرزندش میدونه نه زنش نه نبیرش نه خشتباروش کجا دا کشتین او را کی کشت او را خودی که همه انسانایی که امام علی رحمان با گرد اطرافش با لشکرهای همو انسان ها برای خاطر هیکل لنین کشتن چرا هیکل لنین چپا کرده شد اینجا یک دوست ما میخوایم درباره استقلالیت صحبت کنیم و نظراتون بگین همه کسا در اومده یک تا شما استقلالیت گفتن در چی را میفهمین و چی است استقلالیت چیزی میخوردنی است مینوشیدنی است بو میکشیدگی است چی هست استقلالیت در مفهوم استقلالیت شما چی را در نظر میگیرین سلام علیکم برادر سلیم و علیکم سلام برادر و تماشاگران شما سلام مفهوم استقلالیت به حد مفهوم وسیع است یعنی که مفهوم وسیع است یعنی که استقلالیت دولت استقلالیت اقتصادی داخل میشه استقلالیت سیاسی داخل میشه اقتصادی همه ساخه های دولتی باید یعنی که استقلالیت به دست آورن همین را مفهوم استقلالیت میگن یعنی ما کدام از همین را داریم اگر فکر کنیم یگان چه نداریم خب پس چه خیلی استقلالیت در کاغذ هست در کاغذ هست ما استقلالیت اقتصادی نداریم اساس اقتصادیت است استقلالیت سیاسی نداریم استقلالیت دموکراتی نداریم آزادی های سیاسی نداریم دیگه کدام جهت شد بگیم که داشته باشیم اما نداریم یگان چیز یا اون چیزی که هست استقلالیت اون در کاغذ است در یگان چیز دیگه نیست خب پس ما چی را جشن گرفته ایستادیم چی را جشن گرفته است بله یا کو فرمان جشن میگیریم میلیون ها دلار ها برای چی صرف شده ایستاده است برای نداره درست البته میلیون ها دلار برای چی صرف شده برای همین خوشی و خطاندی یک طبقه خود جامعه که در دولت اداره کرده همین خوشی و خطاندی یک طبقه خود جامعه مثال میگیریم که این استقلالیت همیشه وابسته به شرایط دیگه شکل کتی مثال میگیم پیشروز بگیرم مثال میگیم دیگه شکل های هست که کم رس خوده با منفیت مردم این چیزی که این چورابیون های هستن یا یکاتش با منفیت مردم نیست بغیر رس خود های به معنی مثال میگیریم رس خود های بیهوده خب ببینین شما گفتین که ما یگان استقلالیت نداریم شاید یگان تش بدگی است یگان چی بدگی است آخه چیش بدگی است اساسا
گفتی تشریف یکی بکو میابی شوخی. خب من ندیدم، فکر شخصی من ندیدم، نمیدونم. یعنی که شما یگان استقلالیتی بگیم کامیونیکاسیونی یا که بگیم که فینانسری یا چیزی دولتی یگان چی ندیستین همجا یگان ما یگان نه استقلالیت گوش کنید، اینا یک استراتژی دولتی اینه برآوردن گنبد کامیونیکاسیونی. گنبد کامیونیکاسیونی مشتب کلونه، مثلا نه تنها راه ها، نه تنها راه ها رو پیوست کردن، بلکه مثال میگیریم که همه کامیونیکاسیا، سیستم کانالیزاسیا، سیستم های دیگر همه همیو با گنبد کامیونیکاسیونی در رایون ها، در شهرها مثال میگیم در رایون ها میره، همه دام های هستن ده اتاج سه اتاج که دوره شورای موندگان، حتی همون لینی همه کانالیزاسیای عادی را ندارن، به تولیدشون حجت خونهشون در بیرون، مثال میگیم اوشون در بیرون یا که در شهرها هم همه اول یگان مثال میگیم چه بگیم اقتصادیات گنبد کامیونیکاسیونی یعنی که نیست عموما، یعنی که یک در را ساختن. همون کاغذی که برادر، همون کاغذی که امضا شد، یعنی اساسی انسانی که قدردین اصلانов را امضا کرد. بله اعلامیه استقلالیت قدردین اصلانов امضا کرد. کجا از قبر همون انسان، یعنی که اساس گیریم ما مردم تاجیک باید بفخریم که همین اعلامیه را اولین انسانی که رهبر بود امضا کرد به دست آمد، بگیم که با تشبوسی با خدمت‌های همون دور زمان، همون جوانای همون دور زمان قدردین اصلانov قبرستانش کجا است. من برای همین یک گپ در سر اینه که مثال میگیریم که تا حاضر مثال میگیریم اساسا جوانو، یعنی که استقلالیت، مفهوم استقلالیت با پرزیدنت وابسته میدونن، حتی نمیدونن تاریخ آموخته نمیشود. مثال میگیم ما مثال میگیم کلانسال میدونیم، مثال میگیم با واسطه اونهایی که در گروه های مخالفین گوش میکنن کم بیش تصورات دارن. قدردین اصلا گروه های رستاخیز، گروه های دموکراتی و هموی که بدن که رول اساسی بازی کردگیان در استقلالیت تاجیکستان، اونها حاضر یاد نمیشوند. مثال میگیریم تاریخ یک طرفه نوشته میشه، نه اینکه حالتهایی که در جنگ شهروندی اگر بگیریم، جنگ شهروندی هم یک طرفه مثال میگیریم یک طرفه نوشته میشه. مثال میگیریم که در جنگ مثال میگیم جنگ فقط همون از طرف مثال میگیم که پیشوای ملت، مثال میگیم گروه های یک خود یک طرفه نشون داده میشه. حالا که در اینجا جنایت های مثال میگیریم سنگک سفر و جنایت های فیضری سعید، مثال میگیم جنایت های خودی پرزیدنت کشور هیچ در تاریخ هیچ نشون داده نمیشه. مثال میگیریم که شما خودتون ایبوسین همین خیلی هست نوحه بوسین باید داره که همون گروه هایی که بدن رفتن گروه های اسمت شب همیو در خود بوسه به چی پرونده شدن مثال میگیریم. اما گروه های بدن که در بین آنها در بین دو میدان ایستاده بودن، خود را سپر کرده بودن که جنگ نشود. همین تاریخ ها نوروشن موندگیه مثال میگیریم، هیچ کی نمیدونه چیه. خب من در اول هم گفتم که ما تاریخ ساختکاری بگیم که کمونیستی را بود نکرده و در حال چپه خوردیم با تاریخ ساختکاری امامالیستی. میشل امروز یگان همون جوانهای ما امروز نه استقلالیت هم میدونن، مفهوم استقلالیت چی است. فقط همین کلمه را استفاده بردن نمیتونن. ما نسل‌های زاده زمانی استقلالیت هستیم میگن، اما از چی و استقلالیت دارن و چی های و استقلالیت دارن و چی است استقلالیت گفتنی. پیشتر هم گفتم که یک عائله گفتند، یعنی عائله میگوی او عائله سالم است یا ناسالم است، باید رو فهمیدن در کار. فرزندش بچهش چی است، دخترش چی است، بگیم زنش کی است، چی است. یک انسان همیشه که عائله سالم است، یعنی استقلالیت هم نامش یک عائله بر این چیز است و این سالم است یا که ناسالم. از این چیزا جوانو بخبر هستند. برای همون که یک ماه توغری موند، یعنی 9 سپتامبر انا گویم که جشن میگیرن. این جشن در تاجیکستان
و خیلی مهمونای امامعلی هم دعوتشدگی هستند در 30 سالگیش. از آن جمله می در سفر نوش خبر نکردن، از اینجا مهمونا هم گفته شدن. اما نمیدونن جوانو که چی هست استقلالیت. میدان در میبروین دو تا سه تا رقص میکنن، خیال میکنن استقلالیت همین است. همین امامعلی گفت استقلالیت است. و کی او را امضا کرد، کی جانبازی ها کرد، کی در میدان بود، انا کجا شدن او انسانو، هیچ چیزا نمیدونن. اساسگذار صلح و وحدت هم امامعلی است، اساسگذار استقلالیت هم امامعلی است. وزیر همه چیز بگیم که در پوچه امامعلی بستگی. مثل که همون هر چی میشید کمونیستیسکی پارتیا کرد گفتگی بوریز پارتیا امامعلی شده است. البته تاریخ نظر کنیم دوره شوروی بسیار چیزها همین پیروز هم بسیار بوده. مثال میگیم نسبت جمهوری ترکستان هر کار پیروز داره مینوس داره، پیروزش خیلی بسیار بود. لیکن در دوره استقلالیت ما بگیم پیروز نداریم. حتی همین چیزایی که بدن در دوره یک تاریخ دوره شوروی همین ها علاقه نیست شده. مثلا بیناهای تاریخی میگیم دیگر چیزهای تاریخی همچون بدن همین ها نیست شده. تاریخ به شکل دیگر نوشته شده است که آینده مثلا میگیم تنها جوانان میگن که تنها مثال میگیریم که همین تربیت کردن که تنها ما دوره همین مثال میگیم که راه ساختیم و چی کردیم و مثال میگیریم دیگر شوروی حتی دیگر اون دوره را یاد نمیارن که در دوره شوروی بسیار کارهای شده بودن مثال میگیریم. ببین یه چیزی عادی است که حتی که ما مستقلی راه خودمون نداریم. یعنی ما زویسیمی از یک خیتویی هستیم که ما از خوجند شنبه یا که از نمیدونم یک منطقه دیگه سفر کنیم یا بدخشانی ما حتما باید به خیتویی پول بدیم. یعنی ما وقتی که ما استقلالیت راه خودمون در داخل خودمون نداریم، کدام استقلالیت است اصلا؟ من همین را میخوام فهمم کدام استقلالیت است که 300 کیلومتر راه در ما تگی گفتی هم گپا $10-12 پول به یک دیگر انسان نتیم، ما را اجازت راه رفتن نمیمونه. ما کدام استقلالیت داریم؟ ما از کدام استقلالیت حرف میزنیم؟ ما در کدام استقلالیت میبریم رقص میکنیم؟ من همین را میخوام فهمم. خیلی فکر شخصی من همین بود که عموما ما استقلالیت نداریم. این یک صحنه‌سازی مثال میگیریم یکان چیز دیگه نیست. من از همین فرصت استفاده بوده در همین چیزا رو میگم که همین مسئله تنظیم در یک فکر ما بیان کنم. همین اگر امکان باشد همین مسئله تنظیم مسئله هست که مقصد آدما رسخودهای بیمنی نکنن، رسخودهای یعنی که صرف نکنن، یعنی که رسخود با تنظیم داره. دیگه سوال با میاد برای چی چورابینی‌های دولتی با تنظیم در آورده نمیشه؟ برای چی سفرهای کوری پرزیدنت با تنظیم در آورده نمیشه؟ آیا این پول مردم نیست؟ با حکومت رو ما همین سوال دادنیم. اگر اون تشت رو من همین سوال جواب ده. اگر درویا نه؟ اگر درویا. وزیر یک چیز بود ویدیو بود ما همینجا که جو پرتگی نمیدونم یک گروه تشکیل کرده هستن جوانو اساسا نمو تبلیغی بگیم که استقلالیت کرده استودن. هر روز در دچای ورزا بیستیروها در کوچه او دیخ کیف صفا موسیقی خوردن نوشیدن. امروز امامعلی نامو طرفدار داره در تاجیکستان. نامایی که میبینی همون هم نیمش با طرفدار است، نیمی دیگه پروسا برای شکم میرون اونجا بخرن بروان دالشی. در سومکاشون در ویدیو میتوه در سومکاشون چیزا را بجا کرده خونهشون خونه دا خواهر دارن دودر دارن موچه دارن گشنه یوفی میگن نام پونا سومکاش ده تخیده موندگیشه با خونهشون میگیرن میرون و خاطری هم میان. نامو طرفدارای امامعلی نامو هستن. نه چیزی استقلالیت هستن، زوده استقلالیت. خب برادر ابوبکر شما را میشنویم. برادر مهاجر. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. خوبی برادر استنایف؟ تشکر زیاد. امروزا موضوع فکر کنم معلوم است درباره استقلالیت چی است. اصلا همین کلمه استقلال کلمه عربی است.
زبان عربی ورود جگه. آها استقلال یعنی مستقل، یعنی صاحب اختیار. آها ما اگر نظر کنیم امروز تاجیکستان در حقیقت صاحب اختیار هست یا نیست. فقط من یک نکتهش رو بگویم. یک دولتی ابرقدرت مثل روسیه در تاجیکستان چند هزار سرباز دارد. من 201 دیویزیون رو در نظر دارم. چند هزار سرباز دارد که تا دندان مسلح هستند. و هر زمان می توانند که نظام کشور رو عوض کنند. خواه نظام رحمانی باشد، خواه نظام دیگر باشد. آیا در چنین صورت ما می توانیم بگوییم که ما استقلال داریم، یعنی صاحب اختیار هستیم؟ این فقط یک نکته است. ما نمی توانیم الان درباره استقلال حرف بزنیم در صورتی که این مشکلی ها در تاجیکستان مثل 201 دیویزیون وجود دارد. خیلی یک نقطه است و نقطه های زیاد هم وجود دارد. این نظر بنده است فقط درباره استقلال. برای کسانی که میفهمند به فکرم همین کافی است. یعنی که از نگاه شما ما استقلالیت نداریم؟ نه، این یک استقلالی همچون یک لفظی است گویم می شود. استقلال لفظی میلیون ها دلار اما کجا مصرف کرده ایستادیم، یعنی که برای رقص بازی رحمانوف و صحنه سازی و دیکوراسیا و وردن رقص کردن و 6 ماه می شود که بیچاره استودنت طلبه در میدان برای رحمانوف رقص تیار کردن که رقص استقلال نمیدونن. بله اینو با همین روها میخوان که فکر مردم رو به هر طرف مشغول کنن، مردم رو فریب کنن. اما در اصل یگان استقلال وجود ندارد. اون دولت صاحب استقلال است که یک کشور مثال ابرقدرت منطقه، یک کشور بقوت در مثال داخلی مملکتش حضور نظامی نداشته باشد. این در درجه اول. بعدا می شود درباره استقلال های اقتصادی گفت. مثال سخنران درباره در 30 سال ما حداقل تونستیم که استقلالیتی یعنی انرژتیکی به دست بیاریم. نه هرگز. ما حتی استقلالیت انرژتیکی هم نداریم. اینا همش هم سخنهای مردم فریب بیهوده است با فکر من. خب ما چی داریم در استقلالیت؟ پس از که ما استقلالیت قید میکنیم چی داریم؟ ما استقلالی راه نداشته باشیم، استقلالیت انرژتیکی نداشته باشیم، استقلالیت بگیم که اقتصادی نداشته باشیم، استقلالیت فرهنگی نداشته باشیم، ما چی داریم اصلا؟ چی استقلالیت داریم؟ اصلا در هر ساحه‌ای که مثلا تاجیکستان در ساحه انرژتیک در هر ساحه‌ای که باشد اگر خواهد تصمیم بگیرد حتما این تصمیم رو با مسکو هماهنگ می‌سازد. تاجیکستان بدون رضایت مسکو تاجیکستان نمیتواند که مثال مستقلانه تصمیم بشه. برادر دور نمیره مسکو طالبان را اعتراف کرده بود، یا امر طالبان را تروریست گفتگی انسان برآمدن یا هم اعتراف کرده استن میگن او طالبان خوبن میگن جورای ما میگن یگون جای چی داره. ما ببین استقلالیت سیاسی نداشته بودیم، استقلالیت بگیم اقتصادی نداشته بودیم، استقلالیت کمیونیکاسیونی نداشته بودیم، استقلالیت انرژتیکی نداشته باشیم. ما کدام استقلالیت قید گرفتیم؟ کدام استقلالیت؟ اصلا این حکومت نمیتواند استقلال تاجیکستان رو برقرار کند. این حکومت به اون درجه قدرت ندارد که استقلال برقرار کند. استقلال این حتی مهاجرانش رو نمیتواند که با جای کار تامین کند. از کدام استقلال نسخه میرونن گپ میزنن جشن استقلال میگیرن؟ یا همش برای این مبلغ ها رو باید که از بودجه دولت به هر راه واسطه‌ای که باشد اینجا اونجا باید که مثال مصرف کنن و در جیب خودشون بزنن به همین سبب ها. این فقط برای همین است، یگون چیز دیگه نیست. خب برادر فکری اسکندر فهمیم. برادر اسکندر من در کار است همین زوده استقلال در کار است. اما جوانایی که ما زوده استقلال هستیم میگن که کندی که سینه میزنن کجا دارن اما بیاین
رستم امامعلی یک دقیقه بگیم که چی تا میکروفون تا بکش. ای برادر اسکندر گوش میکنم استونایف. خب استقلالیت یعنی چی هست؟ مفهوم استقلالیت چی هست؟ ما داریم هم استقلالیت نداریم؟ همین در جمهوری تاجیکستان استقلالیت بله فقط در روی ورق است، در روی یک ورق نوشتگی است که نامش استقلال. دیگه تنها یک ورق در یک کاغذ نوشتگی است که استقلال، تمام، دیگه استقلال نیست. استقلال در یگان وجود ندارد در تاجیکستان. پس این قدر آدم رقص تیار کرده است، رقص تیار و این استقلالی که این قدر آدم رقص تیار میکنه، این استقلال همین استقلال رقص برای یک خانواده است. یک خانواده استقلال دارد. این همه برای کیف صفای خودشون است. از نگاه شما چی با درباره این مفهوم استقلالیت ما چی استقلالیت ها داریم؟ چرا در تلویزیون های ما کدام دیگه درآمدگی است همینجا من نفهمیدم. خب یک دقیقه چرا استونایف مرا میشنوی؟ چرا بحث نمیشود درباره استقلالیت؟ بحث برای آن میشود که این حکومت میترسد، حکومت به حد میترسد. از چی میترسد؟ از دویم فشار، این قدر ظلمی که بالای این ملت کردند یا همه ملت یا رکزت کنه کار کردشان، برای همین بحثا نمی شود. مردم ترساندگی هست، در دل مردم ترس جاری کردگی هست. مردم به حریت استقلالیت نه. خوبی رستم امامعلی، بچه امامعلی، سلام، فکر نظر شما؟ سلام علیکم. خب امیدوارم صحت سلامت باشی. میشه سوز نازستانه خیلی خوبی نازه صحت سلام خوبه. تشکر. برادر عزیز، استقلالیت و مفهوم استقلالیت چی است اصلا؟ اوزم سوز میام. اوزم شو. آیا ما او را داریم نداریم؟ نداریم. نامه امامعلی خدا زدنا مرا فرقه. کاروچی امروز هم کی توی را جابور زنده بوده. ما امروز در خبرو دیدم زنده یا خاتونات دیدم. خاتون خوندم توی را جابور وفات کرده. ما دا امروز در رادیو زودی خیلی دیدم در باش نوشتن، نخوندم پول نمیخوام پروس دادم. هرونش دم کی زنده. تراینیک گذاشتگی تراینیک گذاشتگی تراینیک شه. کاروچی نام کناکی برای کی بونافامان آدمو کی استقلالیت امامعلی بعد استوارگ نیسته. گرچند استقلالیت همون نداریم. چه بگم؟ این همی مردم خلق یا فقط فریب میکنه. یگان استقلالیت نداریم، سوید نداریم، گاز نداریم. مثال تندرستی من سوز نیسته. با چی بگم معارف من سوز نیسته. این همی دام چیایی نمی گناه میکنه میگردیم امامعلی. درباره معارف گفتین ما استقلالیت زبانی خود ما نداریم. نامی چه بگم ما یگان هم کدام روسی را چیز میکنن، همون را بلوگزار میکنن. گرچنده با این هم صحابی وای که ما به سعودمون دست نگر رسیم در همه حالت در زنانی هم در یک بار ببین برادر، ما استقلالیت زبان نداشته باشیم، ما هیچ استقلالیت نداریم. ما چی را قید کرده سیم اگر اینه یا ما بعد رو 30 روز بعد استقلالیت میشوه، کنسرت میشوه، حالی اوجه صحنه سازی رفته استوده است، تشکیل کرده استن، نمیدونم ولی میلیون مصرف شده استوده است. ما چی را قید میکنیم میره در حالت؟ چی را قید کنیم؟ ما نداریم. یگان چیزی ما مستقل نیست، یعنی استقلالیت خودش نداره. همه چیزی ما، حتی که سویتی ما
قرضدار فلان پول است که قرضدار نامعلوم، یعنی دست کی دست نامعلوم، یعنی که مستقل تاجیکستان خیلی سوید داده نمیتونه حداقل نداره، یعنی استقلالیت خیلی نداره، یعنی نزاویسمی خیلی نداره، یعنی استقلالیت نزاویسمی نداره. راه ما زاویسمی، برق ما زاویسمی، خاک توالت نداریم در کوچه که بگیم توالت ها زاویسمی نداریم، این چیزا واقعا نداریم، این چیز نیست. رنگ این دیش شیدگیم پلاتکا را میزنیم در همون درونش کلامون ایبرنی خیلی میتوان نگاه کدام استیم ایس یگون که نمی گفته اما پایان محکم باشه بس این دیست کی کاروچه حیات این دیسی کوچه دام تاجیکستان جان دوشنبه رفتن در کلوب رفتن در بدخشان رفتن در اما یا پلاتکا ملاتکا زدگی اما حیات این دیسی ای کاروچه عصر 21 حیات این دیسی داره. ما یگان مستقلیت نداره، یگان چیزی ما کدام مستقلیت استقلالیت مثال چه بگم تاجیکستان یا ولایت روسیه رنگی نام خیلی شیدگی امامالی خاطی уже مسئولیت کردن اوی نمی مدرس نگاه روسیه یکم پرابلم مود دا صاحب استقلال نشیدن من همیه که ما جای داریم برای رفتن و او هم روسیه میریم سیم صنف چهارم صنف شده کار میکنیم اونجا. مثال بسومی بنیاد کم کار میکنیم 8 ماه با اونجا داده میکنیم، حالا که خانه خودمون موندگی زمین خودمون موندگی ما میمونیم غلامی روسیه را میکنیم. اگر ما کم ترک فکر کنیم چیز کنیم هم زمین خودمون استفاده بریم جای خودمون استفاده بریم هم جهت چیز کرده میشه نه که ما را نمی گفتم که گولی بنزدیکی شاید علی شابارو که من قطعی مثال خیش تبورم خونگی و یو گاب میزنم علاقه استا وام زقیدن اثر کستن، یعنی که مثال وام نوروزگی خچونا بیان کستن مثال اتای ما چای ما با وجودی که ما وقت میگفت که اومالی پوچای وام که اوجه گفته سگ کاروچی بزبشی دای سوسشی دا اما نوروزگی شما بیان کستن با مردم استا بدور شده سای ایشالله که انقلاب میشوه ایشالله که اومای را سرنگون بسازیم. ما میرم میخوام یعنی که از نگاه شما استقلالیت نداریم، یگان استقلالیت نداریم، یعنی هر کاری که یگان استقلالیت نداریم این یک بافتکاری ساختکاری این به غرض نمی یک حیوان بازی دیگر چیزی نیست. اوی نمی امامالی لفته کی پوتینه لفته کی روسیه ور لفته خچان خیلی موندک اون موزیکای مو را همش کشتن ما به کوی چیرا کشتن مثال او آدمایی که صاحب استقلال میکردن در تاجیکستان کشتنشون رستم مالی یک دقیقه همین بچه سراتی قبول کن بفرمو. سلام علیکم. و علیکم سلام، التماس قبول کن بفرمو، شما را میشنویم. اکا سلام خود را به همه شنوندگان میرسونم. با هر که بیزار شدیم 3 سال شد نرفتیم در این همی چوردیواره خوبیم. ولی استقلالیت چیه برادر؟ استقلالیت هم دیگر فهمی استقلالیت خیلی گمکه یگان دولت مود یگان وای نیست سправедливо نیست. ما همی استقلالیت او داریم در تاجیکستان؟ نه همین هم نداره. نه یگان چی نداریم. او میگیم امامای در تمام دنیا او بیشتر کرده گشته که شما او میتون گفتن خیلی که بدن هر چی میگه که با زبان هر چی گفتن ممکنه نه که باور که بیزار شده من هم یک از میکروفون وای ما ویدیو ما گیران کنم اینا جو ما بینیم که جو داره اینا اینو چند ساله برادر؟ ما خدا را شکر 35 شدیم. خرب در استقلالیت تولد شده بوده. نسل‌های استقلالیت چند نسل‌های استقلالیت؟ اینا ما 23 ما کامرا پوست ما اینا جوانی انتظار دایرون کدگی ما کمتون باور که 3-4 سال میشه نرفتیم وطن. باور که این چی گپه این چی روزه مردیم در همه روسیه غریبی باور میکنی اکا اسپید نمیکنیم پولیس سوید در طوری بدای 27 دیرم با ایسا قیمتش کدستیان این چی گپه این چی حاله ای باور که
که موجودیه کسی شوه که به درد مردم بفهمه و دستگیری ما خلق کنه. همی هم دنیا و دولت داری شید، همی هم زندگی شید. با خدا 4 سال میشنه رفتم زن و فرزند ندیدم. فرزند دوره استقلالیت تا کلام میشه. باقی در امان خدا باشه، خدا نگهبان. سلامت باشی برادر عزیزم. انا مهاجر بچه. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر انا افسوزی خوبی برادر و دیگری افسوزی خوبی. و علیکم سلام. به نهایت صداتون پست است. درباره استقلالیت و مفهوم استقلالیت چیست؟ آیا ما او را داریم یا کی نداریم؟ آوازم صوت چی؟ پستره میشه برادر. من میشنم گوشم سوزه. استقلالیت نداریم. استقلالیت اولادی است، اویلوی. ما 27 نوامبر ماه چیسله گذشته در دمدید بودم. تاجیکستان بلیت 27,000، ازبکستان 6,000. این استقلالیتی ما. تاجیکستان 27,000 بلیت، ازبکستان 6,000، 6,200، 6,300. شاید یگان استقلالیت داشته باشه مخیه بار فکر کنه در یگان چی؟ استقلالیت رحمانوف های 300 سال در سر قدرت های مردم از ظلم کشته های چی کورش خوریده سای کده سای. بعدی ما چی به میلیون صرف کردسته؟ میلیون ها برای چی صرف میشه برای استقلالیت؟ ما همه قدر میفهم که همین رحمانوف کسل های، کسل روحی داره، نمیدونه چیکار کرده سایگه، کسل سوزیه نمیدونم، هم کسل ایده اشکاله بانومی الله کو میسینم خیلی نگاش میکنی کو واپشه وجودش در عقل نداره. 2.5 میلیون مهاجر داره. نشیده است یکم پرازنیک گلی بود نشیده است کو уже دیم پرازنیک دا گذاشتن، دیمش بود نشیده کو سیم دا گذاشتن. همین تاجیکستان این همین پرازنیک قط کروتی چی دیست ایده پرازنیک ما بزاشتیم این پرازنیکو مدامی که ما در تنظیم کرده چه وقتش در تنظیم نمیکنه. چرا در 30 سالگی استقلالیت تاجیکستان در نمیرین؟ شما همه کسا این استقلالیت از هر یک تاجیکستانی است، هر یک تاجیکستانی خیلی باشه حق داره که در رو بازم شرکت کنه. چی با نمیرین اگه شما؟ بله ما رفتن نمیتونیم. استقلالیتی ما نیست برای انمی. ما سال 2019 تاجیکستان برو ما بودم موی مرد تاجی را خونه رفتن نمیتونم. ایدست زندگی را ایدست رحمانوف یا بقلشگر روغن 5 لیتر از 130 سومون 120 سومون. ما یا جای کار ندارم، اینجا زندگی ما پیش میبرم در تاجیکستان. نعلت یالو بر رحمانوف بود، پروای میلاد نداره. همیستم ایامی خالچی گرفته راست خود کرده فقط ای دولت نمیدونه چیکار کرده. خب برادر خودت هم استقلالیت قبول داری؟ ما نه استقلالیت قبول دارم، نه رحمانوف نه اهل بیت شه. ما استقلالیت بو نمیبرم. خیلی استقلالیت که آب خوردن نیست، مردم جمع نیست، سرگردان سرسانی، زنها بیچاره در مهاجرت، سرگردان سرسان، مردم بیگناه در زندان. ما را آب میبرم، آب خوردن نداریم. ما همسایه را سوید تامین میکنیم، ما خودمون سوید نداریم. زنهای ما به نهایت زیاده که سری هر مردی 4-5 زن میرسد. بعضی جوانها زن ندارن و زن نمیآورن. ای دستی رحمانوف یگان تا ما خلاصتویم نیک نه اخینا مقصد مسلمان باید تو 4 زن بگیره که خدیه بی 2 زن 3 زن باید بگیری که در یکی اخی هم یک تشهیل همین و همین جنگ داود زندگی پیش رفته دای روغن اخی هم بوجیکو راستی یادم 100 بله 5 لیتر روغن که هست 35 چی ده باشد زنه چیکار میکنی دیگه به زن زندگی هم میگردی یا چندر دی سر ایو را خروندن شب هست 35. بله با خدا به نهایت زندگی قین گذشته در تاجیکستان. ای دستی رحمانوف در روی عالم زندگی خوبه، نه که در تاجیکستان بزیبه. ای دستی رحمانوف ای دستی اهل بیت ایرا. تشکر برادر جا. یک برادر دیگه اومده سیرم برای پایان اودم پرشیدگی است. بله برادر صحبت کنم ان شاء الله. نظر اینو را فهمیم درباره استقلالیت که خیلی آدم زیاد است. دوستای عزیز همه ببرون
نه کی خودت بیستولی برادر ایالا خودت ولی جا بیست در کاری جا انا برادرو از فرصت استفاده لایک دیزلایک کلا لایک نمیدونم مش لایک لبوی خیلی لایک همونه پادیلیت کنین در تمام سایت فیسبوک توییتر چیزی داریم پادیلیت کنین بیاین جوانم و سوال کنیم بفهمیم که امروز همی استقلالیت میگن چی هست همی استقلالیت چی میدونن همی مردم چی هست اصلا کجا رفتستن استقلالیت تاریخ دروغ استقلالیت دروغ فرهنگ دروغ مدنیت دروغ ما امروز نه فرهنگ تاجیکی داریم امروز نه مدنیت تاجیکی داریم امروز نه تاریخی تاجیکی داریم امروز نه استقلالیت تاجیکی داریم هیچی نداریم هیچی همش نمیخواد دروغ اومده است همیشه شپیده تو دوده استالین با امامعلی گذاشتیم اول شکرانه با پارتیا میکردیم امروز شکرانه با امامعلی فقط نمی شکرانه برای که مردم از همین چیزو دور کردن انا اینجا برادر سلام از تنایف نوشتگی سلام علیکم و علیکم سلام آمد و برادر نیست با فکر برادر مهاجر بچه آخر سخن تو نبگین شما برای که آدمو زیادتر فکر نظر یارم فهمید بله الان نگهبانتون باشم و اینجا شما را گوش میکنیم آخر سخن خیلی یکی با پیش مبارزه با پیش تشکر همیشه دانسته بونه که ما استقلالیت نداریم یا وایران استقلالیت اولادی خشم میگذرونه سلام علیکم و رحمت الله برکاته و علیکم سلام تشکر سلامت باشید برادر عزیز شما میتونید که استودیو بروین یوتیوب ما را پیگیری کنین خوب تر میشه و فکر کنم که برادر سلام استانایف و علیکم سلام سازی تینجه تشکر زیاد برادر کی شما میتونه که استودیو بروین بله ببرارم که نشده نام سر خبجق میبروی میره اوزی همینو کی استانایف خب سلام سلام جورا جان ягон чоплус буром на аввали барнома ман ростига пайгирӣ накарда будам не чоплус амону ана истиқлолият чия бародар истиқлолият ҳам қадам медорам ки имзо мондагия қадриддин аслонов ибо кия дар киҷоя қадриддин аслонов қабрш дар киҷоя ҳадиақал вай барвақт мурдагия солои ка 93 92 ҳам хи куштагиам уро қабрш дар киҷо аст рости гап аслан намедонам ҷураҷон дар киҷо гурондагиям дар радио озодӣ як кара дида будум ки киҷое дафн кардагиам шура дар киҷо номаълум нест қадриддин аслонов қабрш нест то имрӯза зани кӯдакош фарзандош набераҳош абераҳош мекунанд ки охирон мусоҳибаи оилаи агар худораҳмати қадриддин аслонов агар чӣ кунем бихонем хоҳиш кардаги аст ки ҳадиақал қабр дар киҷо дафн шидаги аст бигӯен ҷоша гуфта пурсидаги аст яъне ин чиз нест агар ӯ чизам боша ягон сохтакорӣ аст дар киҷое ки нами қадриддин аслоновда ягон қабристони ягон як пионскаи дигар задагиан дар болош қадриддин аслонов гуфта намиҷа гуфта вагарна ӯ ҷо ӯ нест хуб бародар бифармо истиқлолият чӣ аст мо як моҳ баъд 30 рӯз баъд чиро қайд мекунем кадом истиқлолият ва мо чӣ истиқлолият дорем хай баҳроли бародар биромад ана бародар бигем ки рашид салом бародар рашид нашид хай баҳарҳол хуб бародар искандар шумо охир сухантона мегӯен хайрихиш мекунем астона мо навҳам суҳбат шудем ки масъалаи сивият ва шид гапоно тамом накардем хуб агари иҷа як дақиқа нам модара сухан метем ман зан ҳастам барои омадааст бисёр модаро меянд ман ҳашм ба шумо мешавад қабул намекунам гап нест хуб ман аз ховалин ман аз ховалин салом мебахшед поёнда ҳарфот майда метавада то боло набурорам поёнда ҳарфот майда ман аз ховалин салом салом алейкум бародаро умедворам хуб сиҳат саломат бошӣ
الحمدلله شما هم خوب هستین. تشکر. درباره استقلالیت چی است اصلا؟ انا چیزی خوردنی است، مینوشیدنی است، بو میکشیدنی است، تماشا میکردنی است، رقص میکردگی است؟ اصلا چی است استقلالیت؟ آیا ما استقلالیت داریم از نگاه شما؟ اگر داشته باشیم چی است؟ چی است؟ برادر جان، من فکر میکنم استقلالیت برای خلق تاجیک یگان بهبودی آوردگی نیست. چیزی کدای با اویلای رحمانوف کدای استقلالیت ما فایده است. برای مخ، برای خلق وجود نداره. چی است هم استقلالیت برادر؟ برادر مفهوم نیست. همین استقلالیت برادر آواز برام میشنوی؟ اولا با چی است هم استقلالیت؟ چی است خودش اصلا؟ استقلالیت یک میوه کمیافتی هست که برای خلق هم ارزش‌ها را باید تامین کنه. برای همه خلق، برای یک اویلای رحمانوف نه. یعنی استقلالیت ما فکرم بگم ما بفهمونم برادر. استقلالیت معنیش که مستقل بودن، یعنی مستقلیت داشتن در همه. مثال ما را میفوره طرفی خطای میگیریم، ما را میفوره طرفی مثال افغانستان. اون من که چیکار میفوره میکنیم در دولت خودمون، ما هیچ که اجازه نمیگیریم. مثال میفورم سویت خودمون نمیفروشیم، میفورمونی قشاور نمیتیم یا که نمیتیم. اینم خیلی استقلالیت معنیش همیه. نه که ما استقلالیت نداریم، برای که دخالت میکنه، همه دخالت میکنه در روی ما. روسیه، چین هم خیلی معنیش همیه استقلالیت. برادر من از خوالین فهمید استقلالیت چی بدن شد؟ با فکری ما برادر جان استقلالیت دیگه چیزای، این چیزی که تو میگوی ما چیزی که بخواهم سویت بعد دیگه دولت میفروشم فورم نمیفروشم. این معناش یعنی که دموکرات معناش همیه که کسی که چیزی بخواه باید که ایروی قاعده که ضررش به یک کس نرسه، ضررش به دولت نرسه، فایدهش برسه، باید همون کارش بکنه. دموکراتیا معنوش مردم سالاری، یعنی که خلق حکمرانه دولت. خلق چیزی میگه همون میشه. مثال خلق اگر دموکراتیا باشه در تاجیکستان، خلق میشه میگه امامعلی بفروه جود، امامعلی میفروه، تو ببرو میگه دیگرش میبروه میسته. معنیش همیه دموکراتیا را برقرار. دموکرات معناش همیه که خلق چیزی باید بخواه ایروی قانونی همون دولت برادر استقلالیت حالی هم نفهمیدی چی هست استقلالیت؟ ما یک کم تر ایلوه کنم از تو نگم. خب فرمون برادر همی ایلوه استقلالیت این آزادی، حقوق، برابر حقوقی، برادری، برابری همین یک معیار هیچ کس باید یگان کس پس بلند نباشد. همه در یک جا برادری، برابری، برابر حقوقی، قتل و کشتار در اوجه باید نباشد. در استقلالیت ظلم و ظالمی باید نباشد. در استقلالیت ما استقلال به دست آوردیم. برای چی؟ برادر بیس که تو خودت گفتی همون گپای ور زکون نگذاشتی رفتی دیگه سر رفتی. برادر استقلالیت نه، این خودت گفتی است دیگه چیز. استقلالیت یعنی که استقلالیت چیست و چی ها داخل می شود در او، یا ما چیز داریم یا که نداریم. خب برادر استقلالیت معناش همیه که ما باید که در تمام ساحت، یعنی که تمام ساحه دولتی چی خوجگی قشلاق باید یک طرز درستی حساب داشته باشه، با خلق همه چی دسترس باشه، پنهانی حل نشوه. تشکر برادر. برای که اوز ما دوباره اومده است. شما
گپتون بگیم برادر از قوالین میتونه که بعد من گپ نزده شما خیر خش کنه که تو که حوض دوباره میاد. برادرم استقلالیت میگن، استقلالیت من ندیدستم. برای استقلالیت برادر جان من 3 سال میشه در این مسکویم. 3 سال میشه در مسکویم. امی استقلالیت های دموکراتی های امی برای فرزندم اوشه گبزن شده، پدرم نمیگه، اوتم نمیگه، قطش گب میزنه. استقلالیت های امی این استقلالیت برای خلق نه. به خدا راست میگی برادر، خیلی چی میگی. این کسی استقلالیت اما چاپلوستا استقلالیت میگن، استقلالیت ارد 150 سومه. استقلالیت میگن یک 5 لیتر روغن یا 130 سوم یا 140 سومه. بنزین 10 سومانه. کجاشه استقلالیت؟ یا مهاجر یا نفری که برای زندگیش باید که مهاجر شوه، ایو بلیت شب بخره به نرخ قیمت، در گرانی سوا پول شب بگیره خویش بتا. استقلالیت های همی کجاشه استقلالیت؟ بیایم برادرها جمع شیم برین. این استقلالیت نیست، این جشن، این توی رحمان و فای تویشه گفتی گفا یک شعر هست، یک شعر خلقی هست میگه توی تا غمخانه کنیم کیم چی خیل میگه جمع شیم تویشه یک غمخانه کنیم در همون روز. این چی خیل استقلالیت برای یک خدی رحمان فای. تشکر برادر. یک برادر مبارز که حالا او در زندان است، من سخنان همو را گوش میکنم میگم ما اینجا نشستگان فرزند اوگای این سرزمین نیستیم. ما هم فرزند تاجیکستانیم. باید که خدمت کنیم در وطن یا خدمت به خلق، ای دولت به خلقش برسه. این چه خیلی استقلالیت هست. تشکر برادر. سلامت باشین برادرها. سخن بعدگر برادرها میتیم. زنده و سلامت باشین. با پیش. خدا نگهبانتون برادر عزیز. ختم انا خب که باشه برادر اسکندر، شما گفتیم من سخن سر کردم که چی شد؟ خب بله همین آواز دوباره از طرف از شما نفهمیدم. آیام برادر قطعا گپ زدم خیلی شدوزی گم شد. بعد همین مسئله استقلالیت و همین سیستمی که در تاجیکستان رفته سه، این همین سیستم یک زون رفته سه ده چخلی که در یک فرما یک ورزکونه هم محله را گوش میکنه. سیستم تاجیکستان همین خیر رفته سه، همون چی که قانون همه برو همون میشه، این همون سیستم همون رفته سه دیگه، یکم باید دیگه نداره. تمام کردی برادر؟ بله بفرمایید. یعنی سلامت باشی. خیر دیگر کس سخن تیم برای پایان پر یادم شدگی نخیام کم 423 نفر در همین کانال هم همینجا در اومدگی اوزی پایان. آخران سخن ما گفتم لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله اشهد ان محمد عبده و رسول. پروردگارا همین امام علی رحمان خدایا خداوندم یک درد پروردگار رو بده که خدایا آهی همین دل ما مهاجران رو پروردگار رو به طبقه های بلند خود برسون. پروردگار مهربان یک درد بده که الله بزرگ 400 سال در زیر جاگه شود. خدایا خداوندم این دعاهای ما را به درگاه قبول بفرمای. یا الله بزرگ همین فرزند جگربند شد همین نزدش بگی ببر که پروردگار همین آبی چشمش ببرای. پروردگار مهربان چخیلی که همین خدای خداوند آبی دیده مهاجر میبراید به قدر همین مردم برسه. پروردگار مهربان یا الله به حرمت بزرگیت، به حرمت یگانگیت، به حرمت ذات پاکت خداوند همین ظالمان رو بر عذاب خود
در عذاب خود گرفتار بگردان. پروردگار مردهاشان در آخرت عذاب بده. پروردگار مهربان همین غضب خود در بالای همین عائله پروردگار نشان بده در همین دنیا که مردم به همین چشمای خودشان ببینن، در تاریخ مردم تاجیک بماند. پروردگار مادری همین حرام و پروردگار در عذاب گرفتار بگردان که مادری مردگیش خداوند که در خواب همین لعین بدره پروردگار همین لعین گوزنه که عری توی حرام ما در عذابم. پروردگار مردهاشان داشت در همین عذاب گرفتار بگردان. پروردگار مهربان یک ماتم خانه بگردان، خانه همیان. یا الله مهربان آهی دل ما مهاجران را با درگاه قبول فرما. الله لا اله انت سبحانك اني كنت من الظالمين يا كرام وياك نستعين برحمتك يا ارحم الراحمين. الله اکبر. آمین آمین آمین. تشکر زیاد برادر فراخ بفرما خطا میشنویم نوبت خودت. سلام علیکم برادر استانایف و تماشاگران برادران و همین عزیزان. چی میفهمید استقلالیت معنای همون دموکراسی است که استقلالیت وجود ندارد در تاجیکستان. این جشن گرفتن یک مایمونده استقلالیت فقط در یک تنها در عائله رحمانوف استقلالیت وجود داره. در هم 2 فرزندش 7 دخترش 70 دامادش همین استقلالیت داره در هم وجود. و فقط هر سال جشن میگیره استقلالیت برای عائله خودش، برای ملت تاجیک نیست. کنی استقلالیت یک سخن گفتن نمیتونی آزاد، سخن آزاد گشته نمیتونی. همین استقلالیت است. یک روسیاهی مردم در بدر، مردم مهاجر. خب جوانو در تاجیکستان میگم ما زوده استقلالیتیم، یعنی نسل استقلالیتیم. هم استقلالیت چی است اصلا؟ و یا همون قدر میگیم فامیلیا است، ایمی است، او چیست است یا پروست نمیدونم چی. خیلی که در اول نمبر کردی سخن کردی استقلالیت این یک سرجم یک عائله هست. زن فرزند همه کس هم زندگی آباد داشته باشی یک استقلالیت است. ما در تاجیکستان چه زندگی آباد داریم؟ فرزندان در تاجیکستان پدر و مادر در هجرت در مهاجرت در همه جا پراکنده، فقط یک اولاد خورده ایستاده تمام. چرا در این استقلالیت بگیم که 2.5 میلیون مهاجر شرکت کردن نمیتونه؟ برای اینکه نیست، برای اینکه اینو اگر استقلالیتی تاجیک باشه، تاجیکستانی باشه، چرا 2.5 میلیون دیگر انسان در این استقلالیت شرکت کردن نمیتونه؟ ولی که یه ما فرصت هست. چرا برای که استقلالیت تاجیکستان است، مردم تاجیکستان نیست. مهاجر مردم که تاجیک باید تاجیکستان مهاجر مردم تاجیک حساب نمیکنه. اگر استقلالیت میبود این 2 میلیون 2.5 میلیون مردم مهاجر در تاجیکستان میشید، همه کسا میشیدیم در تاجیکستان. انا استقلالیت بود، سرجم بود، همه پراکنده است، همه در بدر است. کنی استقلالیت من برای همه این موضوع را گذاشتم که از شما فهمم که کدام استقلالیت کجا دست. چرا این 2.5 میلیون مهاجر حق استقلالیت کردن ندارن؟ حق ندارن. یه چخیل است. برای اعضای استقلالیت نیستیم. چخیل ما استقلالیت داریم که ما در کی موجودیم؟ در کدام دولت دیگه؟ من در کدام دولت دیگه؟ اکثریت موجود در هر جا پراکنده هستن. یک چیز خیلی اگون چیزای جشن دولتی میشود از همین دولت مثال گیریم اینمی جا هستن، مثال مردم پاکستان هست، دیگر کشورها، ترکیه هست، همین جا هستن کار میکنن، زندگی میکنن. یا که عموما بگیم همین جا هستن زندگی میکنن، نه که در آن هم خیلی چورابینیاشون میرون، وطنشون میرون هم چورابینیاشون جشن میگیرن. چرا ما این 10 استقلال 10 سالگیش قید کردیم، 20 سالگیش قید کردیم، این امروز فقط 30 سالگیش قید میکنیم؟ چرا ما 2.5 میلیون؟ من در همین 30 سالگیش هم نبودم، در 10 سالگیش هم، در 20 سالگیش هم. این چی استقلالیت است که 3 بار فقط در حق داره رحمانوف قطعی اویلش استقلالیت قید کنه و ما حق او را نداشته باشه؟ تنها برای همون اویله همون سگ است. تمام یعنی سگ اویله خودش ده استقلالیت فقط میبره. 30 سال شده برای هم 30 سالگیش استقلالیت برده است. برای ما او تو استقلالیت است، این یک آزادی نیست. همون دموکراسی که گفته است، هم دموکراسی وجود نداره. چه وجود داره که ما او تو برای سخن کردن، برای سخن آزاد گفتن، فکر آزاد گفتن، ما
ҷони мо дар хатар аст. چرا مردم ای استقلالیت گرفته هستند؟ برای اینکه نیست استقلال، نمیدونه استقلالیت وجود نداره. یا استقلالیت تنها برای ما آونگارد است قطعی رحمانوف. چی باشه ما حق نداره؟ چه باید نمیم بینندگان ما مثال نمیجه قریب 411 نفر است و بعد از این میبینند تا 50,000 30,000 40,000 5,000 تا 90,000 انسان میبینه همیره. چرا هم میدی بینندگان چی هستی اصلا استقلالیت فقط برای رحمانوف و آونگارد گردوانش، برای دیگه تاجیکستانی استقلالیت نیست؟ چی استقلالیت است؟ یه استقلالیت هم فکر دارن کدومی که 80 90,000 برادرانی که تماشابینانی که تماشا میکنن در همون داخل تاجیکستان هستن، در همون تاجیکستان بودن همه استقلالیت فکر میکنن. همه تنجه، همه آباده تاجیکستان بهشت. یه ما میخواستم که همون تاجیکستان یکون که بیاین نسل زوده دوره استقلالیت یکون بدروی یک سوال جواب کنیم. خیلی اگر بپرسی بینیشونه بنزین 10 سومون 10.5 سومون شده، وقتی که عید میشوه یگان عید رمضان عید قربان میشوه گوشت یک برابر تمام پروداکت ها نرخش میخیزه در گرانیتو. یک دقیقه برادر نه معذرت کلوب 44 کلوب 44 چی درد داره تلفن تون که کجا ناسترویکاش وایرون است ما قبول کردن نمیتونم. شما یا بود ناسترویکاتون بینین شنویده استین مرا که بعد دوخیشین ما شما را قبول کنم برای هم شما را بیرن کردم که شما ناسترویکاتون اساس کنین گفتنی. خب ناسترویکا را اساس کن بعد بیو. خب برادر فرق چی گفتنی داری با مردم؟ یعنی که چیکار کنن؟ استقلالیت چی چشم تونه هوی کنه خیزه ای خوبیگرون ای مردم بس ای بختونه به خواب زدن به دیوانگی زدن. یک برادر سخن کرد میگه که همین آدمی خواب باشه نماز خواب باشه من خواب یک از بگذره از تنایف بگم اگر در وای خود میخیزی یک بار دو بار بگم میخیزی خطا که ده خواب بزنی بیام ایپاد کشم چتم خیلی بجمونم از تنایف بخیز نمیخیزی باید که تو بدوری خطا ده خواب زدگی بچه بس بیناموسی. خب این همجا یک تمام زوده استقلال آمده است. من زوده استقلالیت با فکرم دوام داره دوام نغنجیده درجه. سلام. سلام علیکم برادران. شما زوده استقلالیت؟ بله. در وطن هستین؟ نه مهاجر. در روسیه. خیلی میشه که در استقلالیت تولد شده استقلالیت نبینه. استقلالیت که میگن استقلالیت نیست. چی استقلالیت است اصلا؟ در مفهوم استقلالیت شما چی را میبینید؟ چیا باشه باید استقلالیت برای استقلالیت چی؟ وقتی که استقلالیت دولت با استقلالیت قبول میکند این اصلا معنای کلمه استقلالیت این مستقل بودن است. یک دولت مستقل کشید میتواند مثال مردمش آزاد باشد، دولت آزاد باشد، همه باید آزاد باشد. لیکن ما یکم مردم آزاد نیست، دوم دولت آزاد نیست. ما چی قراره که هست در تاجیکستان این وابسته از دیگر دولت ها دارد و مردمش هم آزاد نیستن. آزاد سخن کردن نمیتونه، آزاد صحبت کردن نمیتونه. همیشه آزاد نیست بچه. این استقلالیت چرا استقلالیت دیگر انسان ها آوردن؟ دیگر انسان ها امضا کردن زیر اعلامیه استقلالیت، یعنی که قدردین اسلانوف چرا امروز اساسگذاری استقلالیت پیشوای ملت میشه؟ یعنی که پیشوای ملت اساسگذار استقلالیت صلح و وحدت ملی جمهوری تاجیکستان، نمیدونم قهرمان چمپیون اوید باج سکراتا چی وای ممالی میشه؟ در حالتی که وقتی استقلالیت آمده بود ممالی در دنگره خرا قتل بوف کروتید کرده گشته بود. چرا این انسان اساسگذار استقلالیت شد؟ برای مرتبه خود رو بلند کردن، برای مثال قدر خود رو در نزد مردمش بلند کردن، خودچه پیشوا، مثال خودچه استقلالیت، خودچه دیگر کلمه ها میمونده. هر چیزی که مثال
ба худаш маҳкул аст, ҳамуна мемонад. Ном ёки пешво ёки пасво ёки дигар чизе ки ба худаш маҳкул аст, ҳамуна мемонад. саломат бошӣ бародари азиз. Иншоалло ки дар дигарос ман як сухан дигар доштам. ҳамин ман 25 солагӣ истиқлолият вуҷуд доштам дар ҳамун даруни стадион. ин чизе ки маршировкае ки мегзаронанд, ин режиссёрое ки мегзаронанд, ин ҳамаш як муханнас ҳастанд. онҳоро ман дидагӣ ҳастам чӣ сирати чӣ мисол чизе ки доранд, як монанди муханнас ҳастанда. ин мардума мехоҳад ки монанди муханнас канада. ин мақсади ҳамин давлатдорӣ, мақсади ҳамин аст. дигар ягон чизе гуфтанӣ надорам. овозат нест Астанаев. хуб бародарои ки дар канал диромада натониста истода будиянд, биромадиянд, дар дигар инсоно дӯстои азизам, дар зери ҳамин навор силка мондагӣ аст. агар кадометон ки нафаҳмед, ҳамин навор дар диромаден, ман шумо дар эҷа боз такак нишонтон бутам ай телефон, барое ки агар ки вақти камера мара экран калон Астанаев ман ӯй метунус ба дигар телефоншон вақте ки шумо навор диромаден, поёнда як комменто биромадестай дидесена. агар ҳамин креста канхе биҷиқен, ҳамин креста ки ҷиқиден диден навор комменто намебирояд. баъд инаи бари навиштагида ина як стрелка аста, стрелкачаи хеле мондагӣ, ҳамуро ки ҷиқиден ина поёнда силка мебирояд. баъд ҳамин силкада ки диромаден рост ҳамиҷа меёратон эфир. барои содатар кардан нишонтон додумда. ман якум бор баъд ин сухан мекунам. иншоалло ки бо дафъаи дигар зудтар мешавад. ташаккур бародари азиз, фикру назари шумо да хеле мамнун. ҳамин камераи мара калон карда метонед дар навор? ҳозир як дақиқа. хоб куҷо шид? ман зуда истиқлолият. бародар саломат бошӣ. чӣ кор кунам хита? камераи мара калон карда метонед? ман ҷоҷои ты часпидагӣ бародар кадомити? овозум эста фарохи часпидагӣ. часпида мондагӣ. сарбози ватан салом. ана соз шиди сарбози ватан. ҳозир дақиқа бародар ҳам дигар суҳбат кунам. ман кам 1-2 минут пас суҳбат мекунам. гап нест агане хеле бошад. ина нигоҳ кунед бародаро, вақте ки диромаден инҷа барнома рафтеста инҷа x биҷиқе инами комментарий рафтеста, комментарийро маҳкам кунед. комментарийро ки маҳкам карде инҷа бо як стрелкача вниз поён кардаги он аст. инами стрелкачаро ки ҷиқиде, ина стрелкача инҷа кабут карда мебарад бо ин силка мо пайваст шавед. инами кабута як бор меҷиқе. ина кабута ки дар тори ҳамин ҷиқиде ҳуй мешавад. ина шумо автоматӣ мепартоятона дарс карден. ина хеле загрузка меравад. загрузка ки рафт, агар ки хоҳе ба чеҳра суҳбат кардам, ба чеҳра суҳбат кунед. намехоҳе ина камератона биҷиқе. камера ки ҷиқиде мур, шумо به چهره میشه با نه دلش نه کبوتر که میجیقه درش رفته کبوتر که جیقه اینه جی نه اینا پایواز میشه اصلا قبول کن اگر که قبول کنه اینجا کبوت میشه کبوت که شما در برنامه میشه اینا قبول شد تمام برادر فاروق تشکر یگان مشکلی نداره آسانه تشکر برادر فاروق انا اینجا کی باشه برادر رستم سلام علیکم سلام علیکم برادر حسنایف سلامتیان هست خوب سلام تشکر زیاد استقلالیت چیست و ما یک محبت چی قید میکنیم چی است نامش استقلالیت و در این نام شما چی میفهمین چی است اصلا در مفهوم نام استقلالیت است بله افسوس که
در حقیقت نداریم استقلالیت برادر. من همچه از دیدگاه خودم وقتی که استقلالیت ما باید نه وابسته دیگر دولت ها باشیم. درست؟ یا گفتم خطا؟ مایل فاروق مایل. خب برادر استانایف. خب بله بفرما شما را گوش کردید. میگم همین وقتی که استقلالیت میگوییم ما نباید وابسته دیگر دولت باشیم. درست؟ خب ببینید همین شهادتنامه‌ای که داریم، شهادتنامه داخلی، بیرونی، خارجی، ما تا حتی از همون وابستگی از خارجه داریم. وقتی که شهادتنامه خودمون رو میگیریم ما از خارجه وابستگی داریم. برای چی؟ برای اون که پول ملی که نمیتیم وید پول با کورس هر باری چقدر بالا شود اگر همین قدر سومی وای بالا میشد. درست؟ خب همین استقلالیت ما داریم نداریم؟ نداریم. با نام داریم اصلا نداریم. ببینید 40% بودجه کشور بیرون از خارجه مهاجران میکند. خب غیر از 40% دیگر همون در خانواده هاش پول رایی کند اگر همه ها محصولات داخلی وطن خرند با همین فکری من 60% 70% مهاجران میکنند. مهاجران اساسا از دولت بیرون. این کجای استقلالیت است؟ ما وابسته اگر همون دولت هایی که مهاجران کار میکنند، شخصا من هم اعضای مهاجر میباشم، وقتی که ما رو از همون دولتی خودشان رانند اگر بعد چی میشد حالا ما باید به جای این رقص و بازی و سرود باشد، موسیقی باشد، ما هر یک همین جشن ها میلیون صرف میکند. هر یک سال همون پولا رو باید یگان زواد، یگان فابریکه، یگان جایهای کاری باید ساختن در کار بود. خب شما میبینید رحمانوف برای چی نام و نسبش رو عوض کرد؟ خب برای چی؟ برای که خودش رو مثل شاه اسماعیلی سامانی کرد. ببینید و پیشتر بود رحمانوف امام علی شریفویچ بود. درست؟ برای چی نکرد شریف زاده امام علی یا امام علی شریف؟ برای اینکه گفتی روساکی زوچی درست نمیکرد، خوشرو نمیکرد. برای اون امام علی رحمان کرد مثل اسماعیلی سامان. دولت شاهیگری. ببین برادر عزیز، جا نوشته شدگی است که تاجیکستان 9 سپتامبر سال 1991 اعلامیه استقلالیت دولتی قبول کرد. استقلال دولتی را قبول کرد. خب اون رو رئیس همون وقته شورای عالی تاجیکستان قدردین اسلانوف کرد. تاجیکستان از نقطه نظر حقوق دولتی مستقل است. یعنی که از نقطه نظری حقوق دولتی، یعنی خودش نه، از نقطه نظر دولتی یعنی مستقل است. اون مستقل است. اون را بیشتر از 130 دولت دیگر همچون دولتی صاحب استقلال اعتراف کرده است. خب ببین، یعنی بیشتر از 130 دولت همچون دولت صاحب استقلال اعتراف کرده است. یعنی از نقطه نظری سیاسی این چیز بگیم که میتونیم بگیم که از نقطه نظر سیاسی همچون ایتری دولت ها در افریقا هم زیاد هستند، در دیگر جا هم ایتری دولت زیاد هستند که با نام دولت داره، پایتخت خودش داره، پرزیدنت خودش داره، یعنی که نام داره، خیلی کوکلا بازی داره، خیلی که گودکا بازی میکنن، خونچه میسازن، بعد چوینیکچه و پیولچه میکنن، لایقتی و که زیر خی میفروشن کاروبکا ده صادرات میکنن. خونچه خانه است، نامش هم خانه است. ببین
یعنی از نقطه نظر مثال بگیریم چی یعنی دولتی مستقل سیاسی داره اما چی را داره تاجیکستان از نگاه شما چی داره تاجیکستان اصلا چیزهای بایگیری زیاد دارد وقتی که من در بالا ذکر کردم این خودش رو شاه اعلام کرد زمین ها رو فروخت است خلق مهاجر نمیخواهد که در کشور همه مهاجران برگردند جای کار باشد وقتی که جای کار می بود آدم بسیار میشد پرابلم هم بسیار میشد و نمیخواهد این کاره بله برادری عزیز انا آخر سخنتون داریم برای پایان دادن زیاده انا اینا رو هم فهمیم یک کسی دیگه اینجا نمیشه لقای نوشته سامده است به هر حال فکر کنیم یگان لقای بچه تاجیکستان است انشالله فکر نظری رو هم فهمیم آخر سخن همین است برنامه ها رو بپیش برید برادر تشکر سلامت باشین بله خدا حافظ خدا نگهبان خب اینجا یک برادر که فارسی نوشتگی عربی نوشتگی نمیفهمم که متر فارسی عربی را ما هم لاتینی قطعی روسی حرفا را کم کم میدونیم ای طرف شنی سلام برحال السلام علیکم برادر حسنی و علیکم سلام امیدوارم که خوب صحت سلامت باشید شکرانه الله شما خوبین تشکر خب ببینیم سلام خدمت با همه برادرای تاجیک خدمت میرسونم سلام باشین همه از کمتر گوش کردم استقلالیت نداریم استقلالیت ولی سخنان شما درسته در نام استقلالیت رو بگیم با او پرابلمش دیگه کسایی خب از نگاه شما چرا اگر همین استقلالیت هم باشه چرا 2.5 میلیون مهاجر نمیتونه که رفته در روی استقلالیت شرکت کنه حکومتی اویلوی میشه نمیخوام که مقصد شما همین از سوال داشتم که مقصد چی با پرزیدنت خدمت نمیخواه که اینم سال درآمد تاجیکستان خوبه اقتصادش خوبه یک کارخانه یا یک زاود نمیسازه مقصدی من برای چی هم یاره نمیکنه این خیلی زاود چی زاود بسازه از امام علی بیا برات بیا در این مسئله ارمان یک صحبت کنیم چی زاود بسازه مثلا چی باید بروره زاود با فکر خودم وازی در تاجیکستان اقلیم همه محصولات های میوگی خوبه مثال بگیم همه شربت همه هر یک نمودی وینو ویسکی عرق نه ترین سال نه کمپوت بگیم هر نمودای چی میوگی داخل صنعت خدمت خوبه کو یک زاود همکاری بسازه مثال خدمت کو نمیدونم مثال موشی ساخته میتونه نمیتونه درختورا تو میوه میتکی با 30 سال دیگه میگذره که میوه باید کمپوت کنی ولی بودگیش هم وازی قاق کردستن چی بسازه ما فرض کردیم اینه چی باید بسازه در تاجیکستان من در این مسئله برنامه دارم میخوام پرسم که تاجیکستان در چی بسازی میشود باز همین یک سوالش شما داده استم که چی بسازی در تاجیکستان میشود یعنی آینده اینا فرض کردیم امام رفت نیست امام علی مرده اولادش مرده ماش دستگیر شد ترماشی چی میسازی در تاجیکستان به چیکار کردن در تاجیکستان راستی شما نمیفهمم متخصص چی میدونه هر یک در ساعت دوره نکن ما هم داریم در تاجیکستان متخصص خوبه از برای که امکانات نمیتن شرایط نمیتن همشون در بیرون کشور. خب برادر درباره استقلالیت چیزی گفتنی هستی؟ استقلالیت چیزی گفتنی است من گفتم در پیش که خیلی استقلالیت چی نیست حقیقی نیست. تشکر برادر عزیز سلامت سربلند باشید. سلامت باشید شما هم با پایگیری میکنیم در خدا نگهدارت. خب برادر بگیم که لقای سلام علیکم امیدوارم خوب و صحت سلامت باشید. خدا با شکر. خب برادر عزیز از نگاه شما استقلالیت چی هست
و مفهوم استقلالیت چی است اصلا؟ معناش چی ها داخل می شود؟ آیا ما او را داریم یا نداریم؟ معناش نمیدانم، همین میدانم، هم معناش همین امام علی میدانم، همین رقص میکنه تمام. من یکون نمیفهمم. استقلالیت همین باید همین وطن خودم را کار کنم. من 91 تولد شدگیم، 4 سال شد مسکو دارم، با خدا 4 سال شد، 4 تا بچه دارم، 2 تا دختر، 2 تا بچه دارم. 4 سال شد من نرفتم، کار نیست، جای مدا آب نیست، هیچی نیست، روح هم نیست، هیچی نیست. یگان کس پریورکه ایم نمیکنم. اقلا رئیس دارین در محلتون جوتو؟ رئیس دارم، رئیس دارم و نمیدانم، هیچ پریورکه ایم نمیکنم، هیچی نمیکنم. ما طرف های لاهور، لینز کرایون. خب ما یگاه استقلالیت داریم برادر؟ استقلالیت نه ندارم، تو که امام علی خودش داره تمام. آیلاوی همین رقص هم. من راستی اصلا بگیم که ببینید دوستای عزیزم، ما تاجیکستانی ها همه وقت جدا بودیم، چیز ما را خرسند میکنم و جدا بودیم. ما را مثال گیریم همون خود میگن که خود نمیدادن مردم دن که بگیم یا که خودشون بیگانه احساس میکردن، دور میگرفتن خودشون. این امروز نه بچه بگیم که یک لقای بچه تاجیکستانی ما است، ما خلق هستم از تاجیکستان، یعنی امروز همین سرجم شده استودیم یک جدا اویستویستا کو همین مردم سرجم شده استوده است، یعنی که دیگر همین تاجیکستانی بدن مهم است در اینجا. دیگر اینجا دین مذهب و ملت نجات و گفتی همو گپو این چیز نه، مهمی است که تاجیکستانی تو باشی. برای ساخت تاجیکستان تاجیکستانی میسازد. اگر کدام تو باشی نباشی، ولی میگن که اگر تو پیونسکای الکشی دزدی غراتگاری آدمکشی کو تو ده پدر مادر اکا دودرت همه وقت میسوزه. چقدر انسانی بدم باشی کو در جامعه، اما پدر مادر برات میسوزه. اکا سنایفان همین تاجیکستان من خدمت کردم، 2009-2011 خدمت تمام کردم. بعد خدمت آمدم خانه هیچ نداشتم، آمدم نه 10 سال شد مسجد کار کردم، 10 سال شد. بله اگر که تو گنده خوبی نمیدونم چی هستی کو ترامو وطنت میبرگونه. یعنی باید که وطن دا بکنی. تو کدام ملت هستی، تو کدام نجات هستی. نه من دوست میدارم تاجیکستان، من دوست میدارم، نه هر روز یاد میکنم، هر شما را تماشا میکنم، روز هر روز پروگرام شما را هر روز تماشا میکنم، هر روز همه هر وایرال میشم، پرزیدنت همه کوراش فکر میکنم با خدا کار دایم لوبوی هر روز همه یک ماه شد همه خیلی شده اگیم. نه که خیلی سختی باید برادر وایران نشه. این دوستی ما بگیم که هموطنی ما تاجیکستانی ما برادر لقای بچه باور که خیلی خرسان شدیم که همه خیلی بروماد یک جوان دیگر بگیم که از یک چیز از یک تاجیکستانی و که بگیم همه وقت برند است که برند لقای برند قلق برند ما هستی. ما در همه جای نخمیشنیم میگم ما قلقم زاسیبه زاسوایو رودینو گفتی همو گپو اتویچایو برند قلقی خودم ده من جواب میتم. اینه برادر برند لقای داره، برند او بروشای ملت شایره در همه جا. اونه که برادر همی رمضان رحیم زوده انا سایمین یتیم هرچم اما لقای هستن میدونی؟ یا سام پروگرام گفتی که من امیر همی پروگرام تماشا کرده بودم. اما هر دشم بگیم که انا لقای هستن که متاسفانه امروز هم لقای را فروختگی هستن، هم لقای را فروختگی هستن، هم تاجیکستان را فروختگی هستن. اولین کار کردن که خودشون تاجیک گذراندن، یعنی که فروختنی ملتش بود، ملت چه فروختگی است تو انسان. دویمین کار کرد که ملت چه تاجیک کرده تاجیکا را فروخت بود. دویمین کار شد. این داغ آورد به همون بگیم که مردمی مو جسوری لقای انا کی بود نامش، یعنی چندین سالها تا مردن
o'zi nomش هم از خاطرم رفت ابراهیم بیگ یعنی که غروری لقایی خود داشت که مرد برای نمی سرزمین تاجیکستان کشته شد نه که تسلیم نشد از روسدا تسلیم نکرد خچه آخر قبیدن کشتنشه نه که تو مردن شکو در پسلید نیستاد یک بچه دهقان یک بچه عادی نه که برامد بگیم که جنگید زیدی روس برای چی جنگید ابراهیم بیگ برای سرزمین جنگید که این سرزمین روس اشغال نکنه گفتن یعنی که اینا خیلی انسانو بود اما امروز رمضان رحیمزاده سیمومین یتیم بگیم اولین کاری کردن ملت خودشون فروختن ایواز کردن و دومین که خودشون تاجیک گذرانده با تاجیکا را ما فروختن پرتوفتن که در همه جا داغ آوردن ما خیلی انسانا ما پریوت استفاده نمیکنم اصلا اگر کی باشه وزیر است پرزیدنت است نمیدونم کدومی است انسانی که وقتی ملت خودش ایواز میکنه میفروشه انسانی که اصلا زبان فروخت بعد از اون میتونه که ملت فروشه انسانی که ملت چه فروخت و دینش هم میفروشه انسان همش هم میفروشه او انسان در دینم پریداتل است در ملتش هم پریداتل است در نجاتش هم پریداتل است یعنی این خیلی انسان حیات داره که پریداتل است وطن هم فروختگی پریداتل شدگی یعنی نمی رمضان رحیمov یا که بگیم رمضان رحیمزاده یا سیمون یتیم یعنی همین انسانوی هستن که دین و ملت قوم نجات همه را فروختگی همه را یا را با یک زبانی کرد که بگیم یا را کنچینی پریداتل میگن خیلی پریداتل پرستوی نه کنچینی پریداتل میگن خیلی انسانه من باور که در جای همون اصلا بسیار در جای اگر تفسیه دادن بیاید با همون لقای بچه های تاجیکستان دارم بسیار لقای بچه های بگیم با غرور داریم با ننگ با ناموس داریم حالی هم اما بگیرم باید دیره نکازت کنن که ملت تونه فروختگی از رمضان رحیمزاده و سیمین یتیم ملت فروخت قوم فروخت نجات ناموس ننگ و هم خیلی غروره که ابراهیم بیگ نسل ابراهیم بیگ یعنی که از داخل لقایا نه خیلی غروردار بابا داشتن که همون بابا را فروختگی هستن یا را باید که خودی همین مردم همین لقای زبان باید یا را خودشون نکازت کنن نه خیلی بشنونن باید نکازت کنن پریداتل انسان یگان گفتنی داری برادر در آخر گفتن هست من لقای شما همجده هستیم بیو نوشن کنی کامنتر بینیم کنی لقایو کنی کلاش نقر دسنده خیر دسنگره چنگره لقایلر جگرب چنگر yazıngar laqaylar birge bolayıq vatanda abad qılayıq hamma mana akasana joymoda bachoku baxdoku hamash omide Moskva nestay o nestay zamina qoq shidagi alaf nestay hamash hami 16 solash ham omide hami chili hami davenis qata omide baxdo yagon qat namon hamash omide hami yagon برای میدانی برای چی برای که یک دی انسانی که پیشدرو بود کلان بود با عقل بسواد بود کم ترک باید هویت ملی ملت داری خیچکو باید نخیلی میقپید که غروری که من بگیم که لقایم گفتگی نام باید میقپید که او خودشون پریداوت کردن یعنی همین غروری لقایی را فروختن و نام هم برنده که فروختگی هستن پریداتلن مام رمضان رحیمزاده یا که هم خیلی انسانا هستن هم خیلی انسانا بسیار هستن که فروختن ما تاجیکستان رفتم دیدم همسنفای ما بودن لقای بچه ها قشلوقی باری ما هستن همش تاجیکی گپ زدستن در خانهاشون گودکاشون لقای را نمیدونم من قطعاتاشون گپ میزنم میگه چی میگه اوتایی شما همی ازبکی گپ میزنن آخی همی خالقای ازبکی گپ میزنن آخی میگم چی بای بچه لقای را نمیدونه خیلی میگم ما خونه دیگه تاجیکی گپ میزنیم یعنی که خیلی انسانایی که خودفروش زیاد هستند این معنی رو نداره که ناتسیسم باشه نه هر یک انسانی که چقدر ما ملت ما قدر دوست می‌دارم که در همین لوبای جا گفت هم گپو کلام همتم کو
ما تولد چیدم خالق значит ممبرم خالق ما ایواز نمیشم باید خیلی باشه توجیکستان وطن ما برای توجیکستان در لبوی جو چخت میستم در لبوی جو فرق نداره خب برادر یگان چی گفتنی باشی آخر سخن انا اینا ایشالله که ما یکم بار گاز دیستم خیلی ایزو کش دیستم با خدا نمیدانم ایزو نکش چه باشه بچه های همین قشلاق ما همین مسکو آمده همین نه همین 2 سال همین توجیکستان ده خدمت کردم نویه شهرستان ده تمام اگانی خیلی برادر بگیم که سلامت باشی ایشالله که امیدوارم از این پس لقای بچه های کلینگ در هم ما کلینگ در جگیتره لقای جگیتره کلینگ لر چنگر یگان کس نه لقای بنویسین او یک کس نویسته حقارت کرده لقای چی نمیکنه او چی نمیکنه ای بچه حقارت نکنین مویم همین توجیکستان در تولد شدگیم با خدا من ازبکستان قزاقستان قرغیزستان آمدگی نیستیم اوتای من اوتام همینجا در تولد شدگی من توجیکستان در خدمت کردگیم همه کار کردگیم با چی کار کنم نیسته اخی کار اخی همین امامال کار نداده سه اخی وطن آود کار امامال کارم نتی همین توجیکستان همین خطیب هم بیایی همین پتنت گم کنه قشلاق ما را آب بیاره همین روح را ساز کنه تمام دیگه من یگان چیز نمیپرسم من همین 2 تا چیزا میپرسم همین آب روح مسکو بیاید مورا پتنت مورا حل کنه رجیستراس هر 3 ماه رجیستراس پتنت زایبات شدم با خدا زایبات با میگه تو میگه با خدا زایبات شدم با میگه این لقای خیلی میگه من توجیکستان ای بچهای توجیکستانی من اوتام توجیکستان در تولد شدگه اوچم هم توجیکستان در تولد شدگه ما با خدا اکی اصلا من خیش ندارم ازبکستان در قزاقستان در قرغیزستان در خیش ندارم با خدا ندارم من خودم خیش تمزیق نشد تمام همش همین توجیکستان در نه همه روز ما هم تقوی گفته گپ زدم اینا دیو گپره داشت اینا mayli oshna salomat bo'l rahmat kelganing uchun sizga ham mayli ho'p این بچه برادر لقای بچه از وطن است هموطنم است در تمام دنیا اگر روم ما همزبان میگم که هموطن یافتن خیلی است برای که در تمام دنیا ازبک هست یعنی که ازبک زبان ترک زبان در همه جا هست در پولشه امریکا همه لبای دنیا دبره یعنی که ترک زبان ترک ازش یعنی ازبک زبان پیدا میکنی هست هم زبانم هست نه که توجیکستانی نیست و برای اما در تمام دنیا میتونی که هم زبان تا پیدا کنی اما هموطن تکو پیدا کردن خیلی است سلامت باشی برادر انا لقای بچه هستیم اشنا بزده یوتیوبدان کور کلاس پدیلید انا ایشالله که خب اینجا سلیم سلام علیکم سلیم سلام سلیم آمی سلیم آنها برواری طرف داریم اومالی های آخی گب نزد استای نوشرگیشه و گریخته رفتیم هم تربا میان خب بر اولادنی خیلی باشه انا کی جوشید اردشیر سلامت باشی خوبی برادر یک تا دیگه توچکا با لقای سلام این لقای بچه های امروز اومده است انشالله لقای نشته سلام برادر توچکا امیدوارم صحت سلامت باشی رحمت اوزی خودت گپ زدی برادر یا که نه من دیگه السلام علیکم برادران سلام این علاقه بچه شیرای نرایی که پاسپورتشون رو لیواز کارگی نیستن
اومدستن انشالله. استقلالیت چیه برادر؟ زبای استقلالیت چیه استقلالیت؟ استقلالیت ما نمیدونیم. نمیدونیم. استقلالیت برادر خیلی یک کلیله خیلی بلوچکای و دبالوش ماسکه میشه که کمتر بعد این ماسکه کمتر سیر میمونی این قرکک بعد کبوتی میمونی برادر بعد خیلی یک گوشته کلیله خیلی پختگی در درون خیلی چی میپزی گوشته فرش ارالش میکنی اما چقدر میپزی بعد او را میمونی برادر اول در بالای همون چی موندی کو ماسکه و چی شکیدگی کو سالاد پالاد میمونی کمترک چی میریزی кетчуп майонез мерези да болош ё ки набошад томата помидора ягон чиза майда када друшта зелен қатя аралаш када мечки баъд ура мешаки мерези баъд у гӯшта мемонӣ хе кулелака баъд болошда сир мемонӣ бародар баъд дар духовкаи гарм аст ку ё ки микроволновкада мемонӣ бародар камта гарм мешавад сир ов мешавад хеле танашда و با بولوش تا کم تر این طرفی خلیب دام همو کلیلش دا ماسکارا میشه که کم تر کو بعد بولوش تا خیلی میمونی میجقی برادر میجقی استقلالیت میشه فهمیدی میجقیش خیلی کلان غاص میشه استقلالیت میشه و میخریش فهمیدی اکی استقلالیت فهمیدم گامتی هستنه انا برادر هم خیلی استقلالیت ما تاجیکستان داریم خیلی استقلالیت نداره اشکام گشنه خیلی استقلالیت داریم به پول خیلی استقلالیت گشته میتونی پول نیست کار نیست پول باشه که خیلی استقلالیت کنی رحمت برادر عزیز همین لقب بچه‌هایی که هستن بگیم در تاجیکستان در پاسپورتشون خودشون برای گرفتن یا این یا اون منصب وظیفه یا در جا کار کردن از اون جمله رمضان رحیم‌زاده و سیمامین یتیموف همینا خودشون ملتشون میفروشن یعنی همون ملت لقای میفروشن عوض میکنن ملتشون چی گفتن هم خیلی آدم‌ها خیلی آدم‌ها که چی گفتنیم دو پاگانه ایده خواهین ملت وطن فروش ملت فروش انا گفت انما تروریستن خب خیلی انسان‌ها در چی پیغام داری همون لقب بچه‌هایی که هستن همین کارو قطعی مشغولن یعنی که برای یک بچه گرفتن میرن ملت چه میفروشن چی گفتنی هم خیلی لقب بچه‌ها چی پیغام داری خدا باید لقب بچه‌ها خدا با شکر اینا رنگ ما بارین رنگ دیگه بچه‌ها شیر بچه‌ها بتونن زمین خدا نمیجا آدم ملت فروخت چی میشه با آدم ملت چه فروخت تو کی است این نگاه خودت او را نکازت کردن کارا خلق سلامت باشی برادر انا ان شاء الله که خیر باشه برادر یکم بار از فکر کنم قدر گپ زدن نتونسته است لقای برادر هم خیلی تکلیفشون کنه بود روی هم خیلی گپ میزنی با زبان خودت به همه برنامه لقای برادر در همه برنامه بدرو در همینجا با زبان خودت با لفظ خودت فیرات که گپ زن چی فکر اندیشه داری چی نقطه نظر داری گپ زن توجیکی گپ میزنی لقایی گپ میزنی نمیسی گپ میزنی روسی گپ میزنی گپ زن چی خیلی آسان ایتا رحمت فرو جان رحمت زنده باشه این برنامه با همه شهروندای توجیکه ошно қараме қалғма мен тоҷикистонам бачама мен қалқ туғилгама қалқ олама буни мен ҳеҷ ким алиштиролмайди мени худо шу миллатка туғилтирган ина шу миллатнан кетамам буни мен ҳеҷ вақт алиштирмаймам бренда тоғри менам лақай бобариб кетам даъват файрод ки барномада чӣ гуфтани ҳасти ба забони худат осонайта гап зани даъват ки файрод ки бародарона laqay bachchalar turinglar gapiringlar o'zlaring haqlaringdan talab qilinglar aytinglar to'g'ri so'zni gapiringlar haq so'zni gapiringlar bale ina inshaalloh ki ashurov borku ashurov ha rahmat otasiga rahmat o'ziga rahmat анамуҷам бисёртар иштироки бародар будро ҳам ба лавзи худат гап зад ашуров ягон касе
запретит намекна балавзи худ будро файрод ки даъват ки бародар خب کلوب این همیجا حاضر درآمدی که اینا گپ زده است اینا فقط صحبت آزاد میشود در صحبت آزاد بدر هم چکل اشتراک کرده است در همون جمع هم اشتراک برادر فعال اینم هر برنامه وقتی پادپیسات کردی زنگولچه همونجا گیرو که همون که نوار که پریموی که افی رفت داتا سابشنی میبیا دابولا уведомление میبیا هوای هوی میکنی برنامه رفته است بدر اشتراک برادر خیلی که نمیجا داخل شید در همون جمع شود ما خیلی خیلی شدیم به خدا قسم همه ملت همه زبان گوش کردن ما یکیم بله شهروند تاجیکستان ما شهروند تاجیکستان ما شهروند تاجیکستان آزاد کنیم از ظلم تاجیکستان ما از دست قاتل آزاد کنیم از دست یک اولاد رژیم درست انا هم بچه‌ها بسیار لقای بچه‌ها بسیار شو لقای بچه‌ها تورینگ گپینگ رژیم حقlarından nima degan gap 30 yildan oshdi diktatorga بله برادر اگر که گپ نبیه خلاصه دیا ورق تیار که دیا ورق نویس تیار که برنامه شینج داد که برادر همه که برنامه شد استانه اشورف دیگر کدامی که نباشه اصلاح تیوی بدر ازبکی با زبان خود روسی چه خیلی گپ میزنی گپ ز برادر یکم با درآمد گپ زده استم و دیگر لقای برای همه میتونی استم ما ان شاء الله میشه خوب میشه تماشا میکنیم اینا مسکو داریم بچه‌ها نامجدا همش هم تماشا میکنن تلفنشون دستشون ده تماشا میکنن یا خیلیشون گیرا میکنن این علاقه بچه‌ها گیرا داره یا خیلی انا همون گیرا میکردگیش بدرو همینجا اشکار گیرا نکنه کامیراتونا احتیاط باشه در روسیه احتیاط باشه دولتش نه شکرانه خدای همونجا نان خورده است ما زندگی برده است داوجا بناموسا داوجا حرامو بسیارم خب برادر فاروق یک دقیقه برادر انا علاقه بچه اصلا رحمت تشکر سلاگه کی شو بگون özlaringni اصلا kimliklaringni yo'qotmagansizlar bir xillari yo'qotgan ko'p meni ham sinflarim ham bor aqay bachalardan o'zlarini yo'qotganlar bor millatini alishtirgan bir vazifa Azadi İzzet Aman istifa İmamali Rahman bale tashakkur ana yana keyin boshqa barnomalarga ham kelib turgan shuni podpisatsiya qil kanalga atman yodingdan chiqmasin rahmat o'zingizniki sho'rgada podpisatsiya qilingan shu kanalga aynan Astanayev Gavnesh tamom salomat bo'l shuni bo'lmasa xo'p barodar Kulob 03 از توفت سلام علیکم جوانی نوبت که ما التماس شام شدسته هدام بفرما کی بودی کی برادر سه تا خانه موندگی بفرما سلام علیکم و رحمت الله آزادی با عزت دمان درباره استقلالیت برنامه اگر درباره استقلالیت باشه که در تاجیکستان استقلالیت وجود ندارد برای که армия Россия از سالی که امامعلی 30 سال شد استقلالیت اعلان کرده армияی اشغالگر روسیه در درون تاجیکستان چه استقلالیت ایکی استقلالیت اعلان کرده من نفهمیدم به خاطر استقلالیت شده از همین مردم مرده است یا کرونا ویروس نه که می بدبخت نه یگان کارانتین اعلان کرده نه یگان چیز دیگه تا استقلالیت نگذرونم مردم بگیره بعد که گذشت بعد کارانتین اعلان میکنن برنامه شامل موضوع استقلالیت مردم فرصت فایده زور مثال همه ده جو جمع شدگی یک پیش مونده میویم درون استادیون ده امامعلی چخیلی نخی که باید شهر بچه که یک همجا برادر جان همه مردم تاجیکستان چی لقه چی تاجیکه چی ازبکه چی قرلقه لوبای ملت شوز همه در حقیقت جای اون چی نیست مخرگی یا برای ما چی ملت نکنیم باید همه شهروند تاجیکستان برزید یک اویلا این همه امامعلی رحمان و اینترس فقط خود شای 7 دختر دامادهای بشمارش این دیگر لوبای ملت اکو پریزنواد نمیکنه چی باید تو ازبکی قرقیزی تاجیکی
این همه را زدگی گذشته. باید ما یک جوشیم. مخصوص ما یک ابرشین برادرایی که برادرای پامیر اگر بعضی ها همجا پیدا شده می پامیر سی میگن یا مثال چیز دیگه، اگر همه خرفتم گیره کو این اومالی رحمون پال همه ولایت بدخشان در خطای میته کو بعد موندگی هم مردم هم بدخشان رنگ هم چی میشوه اویغورها وقتی که در دست خطای که غلطی اینم خیلی همه تا میکشن برای اون که بس کنه برادر ما همون یک شهروند یک مملکتیم ما یک جوشیم باید این اویله را نیست کنیم. اگر نیست نکریم فهمه که آینده تون رنگ هم اویغورها میشه. نمیخوای گفتنی دوست. تشکر برادر. تشکر. راستی اپای چراز آمده سی خیلی بود اپای چراز نبود. انا در کجا بود خیلی میگفتیم اینه بده است. تشکر برادر عزیز. سه تا اسمایل موندگی در نیکت. انا خدا نگهبان برادر. میتونین که شما از یوتیوب پیگیری کنین. انشالله شام خونی میروانی برادرم. انا خب پای چراز خدمت است همینجا ده بشه چی است برادر کلوب 303 میشنوی مرا؟ بله سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم سلام. از همون جوانی بله سلام علیکم و رحمت الله. از جوانیت میبینیم زوده استقلالیتی. همین استقلالیت معناش چی سکن؟ من میخواستم معنای همین استقلالیت رو بفهمم. همین برنامه را کردم که همین عیناً همین جوانای استقلالیت فهمیم که همین استقلالیت چی است. که من سوال به شما پیشنهاد کردم که همین استقلالیت یعنی چیز معناش چیست؟ استقلالیت از کلمه لاتینی گرفته با امریکایی پریود کرده بعد از با تاجیکی ترجمه شدگی است. صاحب اختیاری انا یک دقیقه خود من مدت چی میکنم مستقل بدن فهمدی یعنی که چکور میفوره امرا میکنی هم تریتوری اتای هیچ کار گوش نمیکنی مثل تو خونه داری فهمیدی یک هم خونه در چکور میفوره میکنی که مثل حوالی تون در درختش میشنونی زاودش میکنی چکریش میکنی این هم تاجیکستان باید هم خیلی باشه. پس اگر مستقل بدن که باشد یک دقیقه برادر صاحب استقلالی بگیم صاحب استقلالی دولت سیاسی اقتصادی و بگیم فرهنگی مدنیتی و تمامی از آن جمله بگیم که همون انرژتیکی هم چی داره یعنی پس مستقل بدن که باشد مستقل بدن همین کشور همین چیزها با همون مطابق سیاستش دولت سیاسی همه همین اگر مستقل باشه انمی چیزی که انم گفته استگی من میشم فهمیدی؟ یعنی که یعنی ما از شوروی از بگیم که شوروی خارج شده یعنی مستقل شدیم یعنی ملک خدمون صاحبی شدیم یعنی گویا که همش از خدمون است خدمون خزینیم کروچی بعد این خیلی که باشد این خیلی که باشد برادر استانه چرا که در ما همه چیز دیده نمیشود و امروز عموما همه چیز در خدمون نیست صاحب استقلال. پس این چرا قید کرده استموزی 30 سالگی استقلالیت شد یعنی گویا که ما 30 سال است که ما نظامی هستیم ما سیاست خصوصی خدمون نداریم ما اکونومیک خدمون نداریم همه چی مستقلیت خدمون قید گرفته است. چی است اصلا این 30 سالگی استقلالیت چی است؟ این برادر اینترنتش بافیقیم خیلی ضعیف است از تاجیکستان است فکر کنم. اپای چروز سلام علیکم. السلام علیکم. ایش شما در کجای این طوری که طوری کمتر بیرون باشید نه روسیه با درگجا تاجیکستان ما را قبول نمیکنه که برای ما همین استقلالیت چیه پای چروز اصلا ما دورم جهنم میریم برای ما
استقلالیت برای ما نیست. استقلالیت طول که یک اویله با اویله همین که یک اویله طبقه برای ما نیستن. برای ما چی هستن؟ برای ما غلامیزم هستن. غلامیزم هستن دیگه. یک چی نیست. همه ما غلام هستیم. استقلالیت مردیکاری را شاید به دست آورده باشه. استقلالیت همین مردیکاری ما گرفتیم از دست دیگه. یگان چیز ما نگرفتیم. ما غلام هستیم. ما دیگه یگان چی نیستیم. طول که آزادی یک اویله طبقه دیگه یگان کسی نیستن. همین که خور زور هستن بچه. همین جبه من میبینم که همین که رحمه میبیاید که احوال اینو با همین که خور زور هستن. سرایکه به کار میکنه، سرایکه به زندگی میکنه. این زندگیش میبینید دل آدم هایی که جگره میسوزه. خب پای چراز چی با 2 میلیون مردم مهاجر در استقلالیت اشتراک کردن نمیتونن؟ شرایط ندارن. مجبور هستن که یک برده لقمه نانشان زن گودکشان پدر مادرشان بخورانن. برای همون رفتن نمیتوند. این کردن هم نمیتوند. این برای اینو نیست استقلالیت. برای اینا فقط غلامیزم هستن. غلام هستن. اینو آزادی نیستن. پروستاتک اینا گشته است، کار کرده است، یا نانشان خورده است. 2 سال قرنطین با همه شناسم هشت همش گرجدن روسیه اومدگه اک قرطقش قرض ای اک قرطقش از سگ پیشک قرض داره. میدونی سگ پیشک من اکان گفت زدم همش کتی همش میدونم گرجدن روسیه نباشد. اینو تشکر اپای چراز پایان دادم زیادن انا یک آدمو را چکنیم. تشکر اپای چراز. شلو گم نشین در چیزی ما در مسنج ما بنویس اپای چراز اکمال استانایف نوشتگی فیسبوک مسنج دا بنویس. خیلی خوب میشود کرد. تمام اینمی از من نشان بودم از اینمی صورت موندگی است. میتونه که شما در همین صورت من یعنی که من 3 تا دارم برای که 2 تا دیگهش برای دیگه کراس یا تا دیگهش برای دیگه. این همی صورت موندگی است. این همیش از یورش دا گریون است. 2 تا دیگهش همون فامیل هم نام خطی است و برای کم کم ایموماری را فهم کردن است. ایش ارگینالش است کار بفرمایید. سلامت باشین. اگر اپای چراز ایشالله بنویسین یا بار بعد مشغول دارید. مالا انشالله در خدا نگهبانتون. خب برادر جوان استقلال صحبت با پایان نرسیده بود. اینترنت کنده شد. بفرما برادر چی است استقلالیت که دوام شد؟ همه استقلالیت یعنی که آزادی جامعه هست. بله درست؟ خب بله. استقلال پس این خیل که باشد. چرا که امروز مردم ما مهاجرا شخصا از اینجا سفر میکنیم به تاجیکستان میخواهیم رویم. از اینجا خسته به ازبکستان میریم و از ازبکستان به تاجیکستان خودمون در آمدند ما را 2 روز محکم میکنن. من میکنن میگن که 500 سومان ده بعد تاجیکستان درو که تاجیکستان خودمون است و از اون طرف باشد 1,500 سومان ته بعد درو با ازبکستان با ازبکستان بلیط. چرا که شما سمالات تاجیکستان استفاده نکرده با ازبکستان یعنی برای کمرسخوت شدن میگیرن از 2 طرف ایستاده پل کار میکنن. این کجاش استقلالیت هست؟ این سوال مادای برادر که او آدمایی که جیانای رحمانوف بدن مادرشان گذشت در حکومت دارو در شما نه که هستن در حکومت دارو در نمو چوپلوسایی که دیوسانو آقی پدرن. جیانای رحمانوف مادرشان گذشت ای دنیا رفتن وزیر و جزیره و همه را شتکش کردن. امروز مادر ما ای دنیا گذشته من دارو ایجا روی کردم برای که مادرم هر چی زودتر شفای و من دارو روی کردم. برادری که من به دست یک برادر روی کردم 2 روز در ازبکستان معنیش کردگن مگه کم تو مگه پل نتی نمیشود درآمده. امروز مرگ ای جانب الله من میفهمم. روزی مادر من بود بده
الله صبر تیا جوش جنت بگردونه. ولی من میدونم مرگ ایجانی به الله های همه آدمو گفتی چی که یک بار میآیند یک بار میروند، نه که اینها سبب میشوند همین کارهای بد، افلاس، جزیر. والله بالله تعالی من اوجه ایجانم سیر شدگیم، چون که من یک مادر داشتم، یک پدر. نصف جان من مادرم بود، نصف جان من مادرم بود. خیلی که مادر من رفت، من دیگه دنیای من تاریک شد، میانم شکست، قامتم شکست. من دیگه والله گفتم یگان ذات جدامش نمیترسم. ای نه ای دیکتاتوریش، نه ای وزیرش، نه ای جزیرش، ای یگانش نمیترسم. کدامی که میخواهن قتیمر گپ زدن، رو پرو شدن، مرحمت من در روسیه بیا یا گپ زنم. والله قسم یا بار اومدم یا بار میرم، جان به حق تسلیم میکنم. ولی کسی که پیش من میاد این رو یقین داند که همراه من خواهد رفت، چون که امروز جانی من میسوزد، جانی من درد میکنه، جگری من میسوزه که دیروز بگاه مرا برادرم زنگ زده، مادرم ای دنیا گذشت. من میگم بخیزم برم با تاجیکستان، را پدر مرا دورا میکنه، بچم التماس نیا که بچی خاطر مرا میگن نیا. والله قسم با یک خاطر که ما در با خاطر عزت امان قپیده بدن در همین گروه 24 با اکای حسین اشرف برآمده گفته بودم که آزادی با اکای عزت امان ما میخوایم، اکای عزت امان آزاد کرده شود. به همین خاطر مرا امروز در تاجیکستان در حکومت صاحب استقلال میگفتگیشون تروریست برآوردن، اکستریمیست برآوردن، گرفتن چون چی کاغذ کردن. والله گفتم من یگان کس نمیترسم، ای جانم سیر شدگیم، ای یگان کس دیگه نمیترسم. همین یک جان دارم، بیان همین رو هم بگیریم. باز میگم که ای همه چیز قیمت برای من پدر و مادرم بود که یکی اونها رفت، دیگر برای من یگان چی فرقی نداره. برادر ما امروز چیگه بزن ما صاحب استقلال، برادر من یا صدقه خودت شوم، صدقه جانت شوم، این خیلی آسان خطا نست بود. دست مبارزه میبریم. من نمیسپارم خدمت، من خدمت نمیسپارم. والله میگفتم پیش که بتونه بخشی کدامش میآید کو با کدامش میآید با من بدی خواستن کردن کو. والله بالله تعالی قسم ایرا بدونه که یقین با پیش مرا یگان کار کردن خودش با مشکلی دیچار میشود. ایرا یقین بدونه. الکه من ای جانم سیر شدم، کدام پیش من میآید من گفتم با میگم که ای جانم سیرم، کار کردگی من در حقش میکنم، پس توکلم به خدا. من نمیگم که من هاینا من الکه دیگه ای جانم سیر شدگی. امروز درون دل جگری من میسوزه که مادر ما دنیا گذشتگی، من همه دنیای من مادرم بود، نه زن دارم نه فرزند دارم نه یگان، فقط یا مادر یا پدر داشتم، همه دنیای ما اونها بودن. خب امروز مادر ما دنیا برادر اصلا ما میگن که صاحب استقلال. برادر اولا انا همدردیت هستیم و بگیم که همدردی ما را قبول کن. انا خداوند از خداوندی تعالی امیدوار هستیم که یعنی در حضور خود قبول کنه، مادر شما را قبول کرده است و جنت الفردوس نصیب گردانده باشد. برادر عزیزم ببینید که خیلی صدها انسان ها یک جنازه مادر خود آخران روزی که یک دیدار خنکی که هست، یک دیدار است، آخران دیدار است، یک جوان آخران دیدار با مادر کردن نمیتونه. همون قطعی 2 سال پیش دیده، 3 سال، یعنی همین خیلی بگیم که این دیدار دیگه در قیامت هم تمام نمیره. واقعا هم این سنگین است. 2.5 سال شده بود کدام پیش گپ تا پیش گپ تون بخشش 2.5 سال شده بود مادر من ندیدم که به خدا 2.5 سال بود باید میرفتم به خاطر یک سخنی که من برای اکای عزت همون آزادی خواستم. مرا امروز در تاجیکستان گرفتن تروریست اکستریمیست چون چی برآوردن. من با میگم والله ای جان سیر شدگیم دیگه. مرا بله درست برادرام زنگ میزدم دو در جون نکن در کار نیست، خیلی پرابلم. من میدونم حاضر همجا شاید مرا گوش کشته باشن، ای همه شما عذر میخواهم دیگه. من ای جانم سیر شدم، کدام چی کاری میخواه بیا برای ما بکنه. برای من دیگه دنیا و یگان چی دیگه ذره قدر قیمت نداره. والله قسم
برای من نه جانم دیگه قدر داره نه دنیا. برای که بهترین چیزی ما دستم رفتگی ما برای او چیکاره دستم بیا میکنم. ولی ببین برادر عزیز ما کار کنیم که اون روزی که شما دیدین، اون روزی که در سر صدها جوانای دیگه ما بعد این روزها که آخران روز دیدار مادر دیدن نتونستگی انسانو است، ما کوشش کنیم که همین دیکتاتورا را، همین سیستم را نابود کنیم که آینده فرزندان نسل های آینده تاجیکستانی این همین روز دانه شود که سالهای دراز در غریبی آخران روز یک دیدار خنک مادر خدا، یک دیدار خنک پدر خدا یا که یک لبی تابوت چه فرزند شده برداشته نتونه، یعنی که همین چیزا از بین بروه. امروزه وظیفه ما و تو برادری عزیزم انمی سیستم را شکستن، انمی سیستم کی ما را در احوال آورده استوده. شاید فردا مادر یا اویلا فقط تنها یا اویلا شاید فردا مادر ما شود، بس فردا مادر دیگر کس. یعنی ما دیگر نمیتونیم که در صف جنازه مادرمان یا پدرمان صف کشیم، لب تابوتی او را قپیم، آخران بار همون جسد بجان شد در روش یه بار نگاه کنیم، آخران بار. میفهمی برادر؟ یعنی که نمی اویله کرده است. باید ما و شما را وظیفمون نمی اویله را شکستن، نابود کردن است. برای همون کمر تبو بند برادر همین روز بگیم که من امیدوار هستم که و باوری دارم که آینده انشالله از این خدمت هایی که تو برای ملت میکنی پروردگار بگیم که اجرش به مادر برسونه و از حفظ کفسر بگیم مادر از سیراب و بگیم که میگن که در این دنیا اگر فرزند نیک باشی یعنی در اون دنیا ثواب و همون چیزات به مادر تا میره و میرسه. اگر بد باشی مثل امام علی ولی کدام عذاب مادر امام علی در دنیای نمیدونیم. این کثافت حالی هم رقص بازی داره، نه مادر فکر میکنه نه پدر نه دیگر چیز. برای همون امروز یک بار دیگه گفتیم گپا پفتور نه خطه بگیم که اول همدرد دستیم و مبارز قوی شدن تا تبریک میکنیم که دیگر تا در این راه یک تا داری، یعنی که این روزی تر دیگر تاجیکستانیو نبینم. این روزی که تا دیدیش ما یک بار اومدگیم یک بار میرم همین را هم خاموش ایستاده بودم در مورد حاجی میرزا با شما صحبت کردم اکه اصلا نیفت مقصد یا چند برنامه پیش شما صحبت کردگی بودم مثال یاد سوالا آمدگی بود ولی راست شما گم که من همون را هم به خاطر مادرم پدرم خاموش ایستاده بودم. من خیلی چیزا را میدونم ولی خاموش ایستاده بودم که مادر و پدرم امروز الکی نیست میجانی ما را گرفتن که دیگه برای ما یگان فرقی ندارد. والله قسم تا روزی هستم من به همین راه ده مستقیم راستم نمیگردم ایره هم اگر سر میتم ایره نمیگردم بزیدی همین دیکتاتورات تا آخر میرم. والله قسم اگر بدونم که سحر جانی ما گرفته میشود برای همین کارم همین راه هم نمیگردم. سلامان باش. خانه اجازت میتیم برادر کرد یک دو صحبت؟ بله کوتاه‌تر بگیرین که برای پایان دادم هم زیاده. خب من قریب نماز شده من باید نماز برم. برادر کلوب ما نمیخوایم که تا صف ما دور شوی یا به ناموسات را شکسته بتن یا این خواهر اپای خودش مرد پگاش در پرامد کوی و رقص بازی کرد این همدردی نمیکنه این در دردی تو نمیداره. برادر من چی گفتنی هستم در همین راه مبارک شود بود در آمدی تا آخر میریم قفا فکر قفا کردن نکن که شکست میخوری برادر. همین فکر شکردی شکست میخوری فقط پیش برادر این راه در آمدیم پیش جو تعلیش کن جو تا ایواز که بیست ای روسیه ببرو ما را شرط نیست که ما اوت در یک جا باشیم در یک جا یک دیگری ما باشیم یا تن به تن باشیم. اینمی اینترنت اینمی صحبت اینمی آنلاین و ویرتوال نیست برادر. همه کسا یک هستیم انشالله لوبای خیلی یک کمکی سویتی کمک یک اقلانه چه میشه برادر جو تعلیش کن ببرو جو تا روسیه علیش که برادر جو تا اکای فاروق میبخشی برادر میبخشی یک چیز بگم تا میگوی که جو تا ایواز که حاضر شما آشکارا گفته هستین که من شما را قبول دارم مثال برای به خطری من میگن نه که آشکارا
چه بگم دوخی چندین کسای دیگر را شکسته است اینکه جو تعالیش چرا ما جو مدالیش کنم دایجه مبارزه بر برادر این تلفن چرا ما جو مدالیش کنم بگذار جای مرا بدونن بگذار بدونن من گفته هستم ای جانم سر شدگیم بگذار جای مرا بدونن میدونن من یقین میدونم که جای مرا میدونن بدونن من ای جانم سر شدگیم دیگه برای ما یگان معنی ندارد جو ایواز کردم نمیخوام که یک برادر مو دیگر یک برادر دیگر برده در زندان کنن شکنجه کنن شکنن برادر نیستد کنن یا به ایمانم یا قاتلم یا کافرم یا وطن فروشم یا خائن ملتم یا نفرت دارم با مردم تاجیک فهمیده سی برادر یا در درد تو نمیدرویم برادری عزیز برای همین یک مشت بودن یک مشت بودن دیگه برادر شش نگردانده استم اشکار اومده شری نری اونا قدر دل داری فهمیده استم برادر همچون خیلی که نمی تو بدی هم گفته سی منم همو خیلی به خدا قسم من تیارم جام فدا کنم دمیرو برادر برادر فاروق شکلو که در این مسئله قطعی برادر الهیدگی صحبت میکنیم امیدواریم در فیسبوک میبرویا ولی الهیدگی بعد مصلحت میکنیم در برابر در این مسئله ان شاء الله که حاضر صحبت ما در باره استقلالیت بعد انا برادر کلوب ان شاء الله در فیسبوک بعد علاقه برای تشکر برای بگیم که شرکتت ان شاء الله که بعد الهیدگی صحبت میکنیم اصلا من فیسبوک ندارم راستی استفاده نمیکنم فیسبوک اینستاگرام دیگر سایت‌ها دارم و در واتساپ تون مینویسم در اینستاگرام هم اگه بدرو همین اینستاگرام توییتر هم واتساپ تا بنویسم شبا واتساپ ده اینستاگرام درم اینستاگرام خوبتره اینستاگرام دا بدرو بنویس بعد ما قبول میکنم بعد واتساپ ما میتونم در اینستاگرام فاروق راوپوف بزن میبره منم صورتو میبره فاروق راوپوف دا اونجا میتونی نویسی برادر هستن در امان خدا شام شده ما رفت دعا نگهبان الله نگهبان باشه کلو برادر با یک بار دیگه تعزیه بیان خداوند علامت جوش جنت کنه در امان خدا برادر تشکر سلامت باشی برادر کلو من خیر برادرها دیگه در امان الله باشیم و در شام شده استیای پای نماز شیم ان شاء الله با در تماسیم خدا نگهبان برادر سلامت باشی انا خوب کی باشه این برادر خدمون اومده است راستی من کوتاه همه چیزو دا بگم برادر رستم امامعلی آخر سخن دارین برادر آخر سخنم همیه که هم داره که همی چرا بیوبا که امامعلی کروش دزدم و رفریب کسته تیز همی همه چی شاده هم مثل فکر نکنه که مثل مردم ترسوندن مردم خیلی مردم نه ترسوندن مردم درک نداره بازش نمیدونه که ما رفریب کسته امامعلی بارم خو مردم خوبه مردم بدور کنه او پروای ملسو و امنیتی نکنه میبینن امنیتی بدور شدگیم او هم طرف ما میگذاره هیچ وقت طرف امامعلی را نمیقپن هرچی تستر مردم خبردار کنیم هم تستر امامعلی میره سلامت باشه تشکر زیاد برادر عزیز شما که شما میتونین ما را از چی پیگیری کنین برادر که یک دقیقه خب سرباز وطن سلام کوتاه‌تر و فکر نظرتون استقلالیت داریم و چی است استقلالیت از نگاه شما و ما چی را قید کرده استودیم اولا سلام خود را به تمامی بینندگان شما میرسانم و این برادری که نوحق صحبت کرد از کلاب همدردی خود را بیان نکنم دوان صبر جمیل نشده ولی چی صدایی هست برادر شما در پیش پویزو ایستادگی نمیدونم ایرپورت کار میکنید تراموای ما سمالیو در که سمکه را آدم اگه کم تر دیگه بیستون میرسون بعد صحبت نکنیم تمام اگه هم هوا چقدر پستیه برای هم صداش میشه بلند انشالله که خشم رسیدیم بعد صحبت میکنیم خب انا اوش برادر بودر کوتاه‌تر ما قطعی خدمت بیشتر صحبت میکنیم انا از تنایف نورسلطان سلام سلام علیکم و علیکم سلام خب فکر نظر شما و استقلالیت چی است و ما را داریم استقلالیت انا چی خیلی است استقلالیت رنگش چی خیلی است انا استقلالیت چی است اصلا خوردنی است مینوشیدنی است چی است امروز پگاه بعد یک ماه 30 روز بعد 30 سالگیش قید میکنیم 30 روز بعد 30 سالگی را
بله درست قید کردین. ما هم در شبکه‌های تلویزیون میشنویم که استقلالیت تاجیکستان مثال 30 سال که در 29 سال که گرفته بسیار چیز میکنن، نه که استقلالیت به شکل پره در تاجیکستان متاسفانه نیست. من همه قطعی بکنی بودم درباره استقلالیت و در یک موضوعی که شما یک روز گفتین درباره مقصد که گشت پخته، چون تاجیکستان مقصد که عدیر همه خاک سرخ بسیار داره، میتونن که همه زواد بسیار کنن، میتونن در چند کس جای کاری میشوه. بازی هسته یک چند تا هسته بسیارش خیتویا راهبری میکنن، بچه های تاجیک در اونجا کار میکنن، بسیار هم یک معاش پس دارن. ایشالا این را آینده میکنیم برادری عزیز. تو این اولاد نابود نشوه، غشت پخته هم نمیشوه، غشت دیگه شما هم غشت لای قطع خونه کردن میگیری. انا برادر درباره استقلالیت یگان گفتنی داری؟ نه دیگه سلامت باشی یعنی برادری عزیز. انا سنایف نورسلطان ایشالا که انا خوب برادر بهادر. السلام علیکم برادر حسن. علیکم سلام. امیدوارم خوب و صحت سلامت باشی. خدا را شکر، خدا را شکر. برادر عزیز استقلالیت یعنی که 30 روز بعد ما استقلالیت داریم. استقلالیت 30 سالگی تاجیکستان میشه، یعنی سیم استقلالیت 10 ساله را قید میکنیم. استقلالیت چی هست و از کجا اومد، چه خیلی اومد، کی از تو را امضا کردگی کی است، چه خیلی استقلالیت در دست امام علی زد، هیچ خیلی استقلالیت و چی ها استقلالیت ما داریم چی هاش نداریم. اوکی سنایا او زمین استقلالیت میگیم. استقلالیت او نمو وقتی میشود که همه مهاجرایی که در غریبی عذاب میکشند در مهاجرت کو نو بر میگردن به تاجیکستان. این قدزی و غارتگری که امام علی رحمان این قطعی نمی خیش تبا رفت و دومادش که سکو این آدم باید بکنه تاجیکستان نکنه، باید این باید در تاجیکستان بیسه به همه جنایتاش جواب بده، همه جنایتای کگی کو. او زمین برادر کلو با دیدم که مادرش مرده دنیا گذشت گریه کرد کو معنی باور که کو یک گپای لخت جگرم دادرنی این مینه دادرنی برده زلاجنکش گرفتگی رحمانو زلاجنکش گرفتگی اپای کسالی مره دادرنی بالنیسای دوشنبه ای قرغان این قدایجا پسیخ بالنیسا دانیگوش کن با گرفتن دادرنی بالنیسای دوشنبه بودن در اوجا نمیدون دا کن بالنیسای چی و کلوی میکنه نمیکنه و ای ذاتی نومرد ای ذاتی نوپاک باید اوجه همه خلق ودور شو بکنه امروز یا تبعیت یک کلغه سی رحمانوف همه ما را خود تکیسته یکی برای کوروش ما را گردن چیزی ما را شکسته نمیتونه. تا قطره خونی اخیر مونه ما همه همی شهر مردای تاجیک هستیم. اون مرالی را کش گجور گرم دیگر شگر کش گجور گرم یگان جور نگرم با بسیارترش دیست ایزت همون اگر محتم کرد گجور گرم یگان جور نگرم باید همه ما یا سرجم شیم. این ذاتی نوپا باید همی ایرشا بکنه فر بتیم همه جنایتاش جواب بده. نمی اوزوده ای را بفهم که اوزوده رحمانو این مینا خطاب ما بطه پدر تو چیکاری کسا درقی اپای مکو این قذاب دودستان همه ای از بورا تو در سرد میگیری بعد اوجه انا اوچن میگو که بر پدر همی پدر نالد انا اوچن تو پوز نمیشه اوجه دیر درست میفهمی همه خلق را خودت میکنه. اوزوده یک خوکی کلتا کور فهمون اوتا تا بقا پای گلاس رو کش در تای پود من بگو که تا کنته بس کی کوروتا که همه خلق را نناویدد کیسا برای ما را یک کلغه سی رحمانوف یک دایوس میمونه. کیتایس باید در تاجیکستان نباشه. آزادی ما نو وقت میشه که همه کیتایس در تاجیکستان میرن نو کرپیز زاوده دیگهش همش باید خلق کنه. بله. انا باید ما آزادی خدمت چی میکنیم تا وقتی که در درنای ترمای روسیه اوجه همه تاجیک شکسته رفته سر مرده رفته سر کو در مهاجرت را مرده رفته سر گروز ایجا اوجه مرده تاجیک رفته سر کو ما هیچ وقت استقلالیت را نمشه نگیریم برادر. هیچ وقت استقلالیت ولی برای ما را دیر ما استقلالیت یا نه؟ ها؟ ما داریم هم استقلالیت یا نه؟ نداریم که جون نداریم استقلالیت نه وقتی میگیم شوه که
همه زواد فابریکه گی رحمانوف شکست در متالالون فرداد همه او برپا میشه موجروی ما میگرده خطا به همش نه قرار همین 30% 40% باید بگرده برای همه ما اوج غلام شدگیم در جاکا استقلالیت نداریم بوی استقلالیت در توجیکستان نیست استقلالیت تو برای همین ذات ناپاک ذات همین دایوس امامعلی رحمانه این آدم دولگا جید نمیکنه به کارش چندین آدم ها اوج ظلم و ظالم کن و گجار گرفتن یعنی هیچ جورا نمیگیره اما آدمایی که در بر امان کو او آدما بعد میگن که اپستی دایوس مو در چاه زمو او چنده پوز نمیشه باید کورکن نام برادرایی که همش در گرد امان کو همه او باید بکنن شما با خلق یک مشتین با رحمانوف اپستی رحمانوف نشین یا رحمانوف یک کسای 3-4-7 دومو چای نکی 9 میلیون خلق گرد پشتی شما اگر شما در بر خلق باشین کو ما همه ریشه نمو آدمای نوکس نو پوکا میکنه مای توجیکستان گم میکنه باید کورکن فکر جیپ مرسدس بس کنی دایوسوی رحمانوف این 70 دومو داشت آزاده کرمنی یا کورکه بس کنی کوروتا یا کورکه تا بشتون در جا بفهمون او اوج پیر شدگه اوج پوک شدگه نمیفهمه یا کورکه بفهمونش رستم ترانی این مینه خطای ما بطای که توش در ایرپورت در استادیون کلوب کده موترکو ایو دا بدن میکنی اون او چن پوز نمیشه میگه که او با بس که ما با این خلق اوج خای خود تو چن در میفهمی درست میفهمی یا کورکه کلاتا کلوچات که امام دایس با او یا خلاتی در تو ترکمنستان پوشوندن با او خلات پوشوندگی تو شاد نشه او خلات حد باید تو نمو برای چوپانی کنی در یکم کو پشتا یکم چوپان جاشتا باید تر باره مونیم امام دایوس این نخطای ما بطای نکی ایشولا همه برادرها ویدار شد ما را میگن که جامون علیش که ما جامون این مینا جای ما علیش کردن جای ما توجیکستان است دیگه یگام جای علیش کردن نداریم گفته یعنی استاد محیدین کبری که больше некуда нам вступить ай توجیکستان فرار کیم айҷа мо дига ягон ҷой фирор карда наметавонем бояд мо абра набояд ба ватани худмон баргардем اینجا یک جدا نوشتگی است که در صورت امامعلی موندگی در همون چیزی چیشه زرین شه نوشته شده است که طوق زرین همه در گردن خر میبینم خر میگم خر در سوزکی هم در برده پشتش میکشه میبره خدمت خلق میکنه ایو رحمان فرق به خر برابر نکنه این خوب کشید همین فقط بالاتر همین میچالوا میگردن هم طریق خوگای برای ما رحمان خر کمتر خوبه که منفیتش به خلق میرسه ماله برادر جان من یوجه بله برادر عزیز ایشالله که نماز نکنم دوای خدا نگهبان تون باشه شام شید با ما شام یا برای خانم خدا نگهبان تون باشه برادرها همه برادرها نخطاب ما به همه برادرها یک سرجم شیم یک کورکی میزوتی نپاک کنیم باید یک تبعیت نام موشنوی که گرفتگی کنیم یک تبعیت به هر سر موچین نای شویچر یا سومی جمع کنیم ای توجیکستان باید نگریزه اول میگم باید با برای باید این نبره باید در نام توجیکستان بسه همه نام مال و ملک دیزدگی بودگه در شویچر یا در خطای در جای زواد فابریکه روزکگی کو با جای خطایی شد چندین آدمو میگه که در خطای هم داره زواد فابریکه ای امام دایوس همه او را بیار در پیش فرق بوجه بمونه بعد برای در آذربایجان هم داره اون زواد فابریکایی که باید در توجیکستان ساخته شود و پول توجیکستان در آذربایجان داره زواد انا بگیم با در قزاقستان داره زوادهای کلان ساختگی از کار کرده است اون چیزایی که باید در توجیکستان ساخته شود و چیزا در توجیکستان ساخته شدگی نیست در دیگر دولت ها ساختگی کار کرده درآمد چه گرفته است داره خیلی چیزا بسیار میدونم اکا این با منفیت خلق ما نیست این آدم میگون که ذره ایمان وجدان داشته باشه که وقتی پیش نشه در یاد میاره حاضر نشه این در چی سکه و صورت شدگی هم یاد شکم شد نمیگو چورگانیک زایده میزویا ای پوتین اینایی
سی جینپینگ نایناو مزویا میگو چورگونیک پنجگونیک ای زنه کو دا گذشتگی بودن زنه خوب یک مایده یا منفیت میرسه مالکیت ملت دست دید سموی ملت دست دید مردم سموش دست دید در اون چیزی که او زواد و فابریکه را باید در تاجیکستان ساخته کنن اما همون پول قطعی در دیگر دولت ها اینو زوادو را خریدن دیگر چیزو را ساختن در دیگر دولت ها عبارات دودستن پولوی ملت روزش میشوه وقتی این میبرویکو بعد اینای رقصایی که گرد موبایل رقص میکنن و پیشوا میگن هر روز یا عنوانیش پیشنهاد میکنن نوروز بعد میبینیم که چی میگن در اون حالت چقدر پولی ملت دزدیدگی است چقدر چند تا کمپانی‌های سمالیات کشودگی است در دیگر جو بار میکشه سمالیاتشون چند تا سمالیاتو خریدگی هستن کار کردستن در لینیو چند قدر گفتیم گپو در تورن لینیو را پویز دیگر چیو را واگونوش خریدگی هستن یا کار کردستن همه یورا روزش میشه برای مردم بعد میبروریم کاغذش نشون میدیم که این یا مالکیت نمی ممالی است پول شما خط خریدگی است در خارجه همین اکای هستن یا گپ دیگه اسلام کریم فهمی جمع کرد گجورا گرفت نهی کدافیش جمع کرد گجورا گرفت چندین آدمایی که ای خون خلق جمع کردن گجورا گرفتن یعنی جورا نمیگیره این دیده بسین یا 3 سال 4 سال 3 سال نه همین 2 سال پس دیگه 1 سال پس دیگه شولو میبره همین فقط من در سر جای نمازم فقط دعا میکنم که خدایا ملت ما را همین امام دایس آزاد کن خدایا همین چی همین حالت خلق ما کو همین حالت در سر خلق در سر همین دخترای امام دایس بپردو در سر فرزندای امام دایس پردو با خاک وطن زود شوه با خیلی ما مهاجرا زوریم برای خاک وطن کو ما مهاجرا مبارزا زوریم برای خاک وطن امیان برای یک قطره یک گرد خاک وطن زور شوه و نکی منصرشون نشوه مردهشون به کفن بمونه مردهشون خدا به کفن مونه در جای همون جای چی چایکو در همجا خلق برن نجس کنه کی بگه که این همی چیزی تای این همی چیزی که تکردی این همی آیتای که برای این خلق ما به حد خلق پرتوقته نکی خلق ما توقتش توق شده سرای این امام دایس خیلی هم نفهمیده که در کدام سستیانی خلق آوردگی هست تشکر برادر عزیز بهادر نه خدا نگهبان باشه برادر از سنایا بایا برده همه برادرها را میگم که یگو مایده ای امام دایس نترسیم ما بمبریم ما اوج داره حق میبریم که تو بمبری امام دایس کو دخترات نه نواسات همش کنچق شلوغ همیشه میره همین چیزا من میتره 100% گارانتی میتونم اون وقت دا میگن که بس که اوج ما 72 ماه دوج 100 کس 1000 کس کشا شدیم برفتیم دیگه اوج ما نمیدونیم کنترل منگون کیم یا تای ممورا گجا بود یکی خدا نگهبان باشه از سنای همه برادرای گروه 24 دیگه با ما میگن که نام نکود استوپید دوای خدا نگهبان باشه دوای برادر که سلامت باشی برادر عزیز او برادر مناسب شو سلام سلام علیکم برادر از سنای فقط کستون قدیمه برای میگم اکه باید ما همین ما دولت خود وطن خود دوست میداریم برادر حقیقتا همین آدمی که برای این وطن گپ میزنه برای این ملت گپ میزنه اون وطن خود دوست میداره در کجای باشه بیرق خود چیزی باشه وطن خود تعریف بکنه به خدا قسم در کجای نباشم دولت خود تعریف میکنم که دولت ما یکی از دولت‌های بهترین است همین بهشت روی زمین هم بگه میشه برای که حقیقتا همین خیلی است ما در چند دولت هم بودم این خیلی زمین و این خیلی پگوده که در تاجیکستان ما داریم حقیقتا بهترین جای نه که از یک طرف دیگه نگاه میکنیم همین دولت دیکتاتوری چند ساله که برای ما نه استقلالیت داریم نه هیچ خاک بالای خاک در سرتون بریزه همین استقلالیت گفته شما چی نمیفهمین درباره یک خانواده استقلالیت ما باید تمام کلی تاجیکستانی هایی که در تاجیکستان زندگی میکنن یا که بیرون از تاجیکستان هست استقلالیت باید همه آدما را بدونیم نه که بلکه برای یک خانواده حاضر ببینیم برادر که یک وزیر تندرستی لاتوکو میشه از طرف یک خانواده و یا جنایتکار نه و گنرال پروکورور یا وزیر کارهای داخلی چشم به این حادثه لاتوکو وزیر
намекушоянд дар мавзӯи дар бораи ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон ё ки гурӯҳи 24 мегӯянду ё ки ба озодфикрон зиндонӣ мекунанд ё ки фишори худам меёранд. ҳамин истиқлолият шумо дар ҳамин мебинед? ман хиёл мекунам ки ҳама аҷибиш ин аст ки мега ки барои вазир мега латикуб шудан ягон шикоят арз шикоят ба мо наёмадааст, мо барои мега тафтиш карданда ҳақ надорем, аммо барои гурӯҳи 24 ё барои ма батра ягон ки шикоят рӯй карда буд ки ту хести мара кофтков кардӣ. Ки шикоят карда буд намедонам. Эмомалӣ ариза навишта боша ки мара таҳқир дора гуфта дар вазир. Ки да шикоят кард ки барои ма делаи ҷиноӣ боз кунам? Не бародар, ин як намуд шумо чӣ хел бифаҳмонанд, ин як намуд аз воздух аст. ин статьёе ки дар тоҷикистон мезананд, ин одамҳои мардуми тоҷикистоне ки дар тоҷикистон зиндагӣ мекунанд ё ки дар дигар кишварҳо бояд ҳамира бидонанд ки баъди ин 30 солагии истиқлолият давлати мо давлати ранги Северни Корея мешавад, маҳкам мекунад ҳар ҷои худша, на ба Аврупо мемонад, на ба дигар давлатҳо, ба кишварҳо мемонад. ҳамун чанд пуледори чанд 100 сум кор мекунӣ, 200 сум кор мекунӣ, 500 000 сум кор мекунӣ, дар Тоҷикистон руста мебарӣ, қарздор мешавад ҳукумат, ранги давлати Туркманистон ва давлати Северни Корея, ҳаққи гапзанӣ ҳам надорӣ, барое ки ту аз ин давлат муттаҳам ҳастӣ, барое ки қарздор мешавад, ай коммунални, ай свет, барои чи рӯз то рӯз ин свети мо, коммунални мо, зиндагӣ дар Тоҷикистон мушкил шуда истад. Барои одамҳо дигар ҳаме ай ҳаққи худ дифоъ накунанд. ҳамин истиқлолият дар ҳамин мебинанд одамо. Намедонанд ки истиқлолият барои як хонавода аст. Истиқлолият мо надорем. Ман дар даври истиқлолият, агар ин тавр бигирем, дар даври истиқлолият ман таваллуд шудам. То ҳозир намедонам ки истиқлолият чия. Истиқлолият ман намедонам ки чия, дар чӣ мавзӯъ мерава истиқлолият. Барое ки таваллуд шудаму Эмомалӣ Раҳмон пешвои миллат, асосгоҳи сулҳу ваҳдат, ҳарчи меган дар бораи ҳамон Эмомалӣ меган. дар садикам рафтам Эмомалӣ, дар мактабам рафтам Эмомалӣ, аз ватан берун шудам Эмомалӣ, дар куҷое ки нарафтам ин Эмомалӣ сулҳ ҳусубот овард, охи сулҳ ҳусубот дигар одамо овард. Ман намефаҳмидам бародар Асанаев, ман ки аз шумо хурд ҳастам, ҳамин мавзӯъро намефаҳмидам, дер фаҳмидам ҳамин мавзӯъро ки сулҳ ҳусубота ки овард, ин давлата аз ин дасти чӣ хел бигем коммунистон наҷот додану дар як дасти диктатор додан, ки инҳоро додаку ки ба ин сулҳ подписатсия кард, барое ки ин сулҳ охи як фақат оилаи Эмомалӣ ҳозир хурда иста. ин 9 миллион аҳолии Тоҷикистон барои ин сулҳ чӣ надоранд, овоз надоранд ки гап бизананд. мо ҳам сулҳ мехоҳем, мо ҳам мехоҳем озод бошем, дар ватани худ бошем, дар кишвари худ бошем, чӣ дар берун бошем, чӣ дар дарун бошем, мо мехоҳем озодона гап фикри худа бигем, озодона гап бизанем, на ки аз тарафи ҳукумат таҳқир шавем, делаи ҷиноятӣ ба мо бикушоянд. Бародар Асанаев, истиқлолият ман фикр мекунам ки мо надорем. Ташаккур бародари азиз, саломат бошӣ, муносиб шо. Иншолло ки як дақиқа фикри поёнда без фикри бародар Абдураҳмона мешнавем. Бародар камкам бо кам гапҳо знаниш болотара. Истиқлолият чӣ аст ва мо баъди 30 рӯз ровна як ба ном истиқлолият гуфтани як ҷашн мегирем. Оё мо уро дорем? У чӣ аст? Чӣ хеле аст аслан истиқлолияти мо? Салом алейкум бародар Асанаев, салом ба тамоми мардуми тоҷик. Не бародар, ман ба дар вай будам, гӯш кардам бародар. ман ба ҳам гуфтаем бародаро ба шумо кадом истиқлолият, кадом ҳамаш як бигем ки истиқлолият оилавӣ шудага, барои ҳам оила ку нормальная, да, нормальный живот, нормальная мақсад ки радоит фани. Вот мо ҳама дар парешонӣ, дар пайгар, дар зулм қарор дорем. Ай ҳаққи худ гап мезанем, истиқлолият бошад ҳам хеле дар озодия, аз куҷо озодия? از حق خود دفاع کنیم مقصد که دشمنی ملت شه. پس ما چرا قید میکنیم اگلی؟ ما دروغ برابر ما هیچ چرا ما یه رسخود زیادی میکنیم برای کیف همون پرزیدنت میشه و برای همون بعضی اکثریت همون آدمای دیگر و دیگر دست. خب اینه که واقعا برای همین وزیر میگم برادر از همه
بسیار بیناموس بودند، بسیار پرپوست بودند، به عقل ناموس خودشون حفظ کردن نمیکنند، دفاع کردن نمیکنند. پس همون یک روز یک برادر من امیر گفتم خیلی کنم، یک انسان برآمد خدمت در برنامه حسین شروع و یک کم ترک ما کوفتی بودم، ما از زبان خیلی بعضی چیزا بشنوم. اوکی بین که وزیر میزنه، جیانوی پرزیدنت وزیر میزنه، با وزیر گریه کنی نمیمونه، نه خیلی عادی کرده بگه وزیر میزنه، وزیر گریه کنی نمیمونه. ولایی که وزیر از بار وزیر این مقام هست که بعد همون پرزیدنت وقتی وزیرو های دیگه کیه برادر این درجه و اقدامو هنده و میزنن گریه کنی نمیمونن، دعوا کنی نمیمونن. پس همین استقلالیت میتونه میده میشه. این اوجه یک دیکتاتوری، این اوجه یک خانوادگی، همین یک بیزنسی بگیم که اویلویه. این دولت مو را همیخلی کرده. ما همه در بیرون پریشونیم برادر، همه در پایگار قرار داریم، همه با هم بسیاری مخو چاپلوسا بگیم همون لگنبردارو خودروشون در دستشون میگردن دمدمی همی اویله و اولاد گشنه هم بسیار از بناموس های دین هنگی بچه را برادر جبور نه یک نام دیگه داره باور کن بود تاریخ زندگیش یافتم یک حقیقتا بناموس های ولی دفعه بروی ما خطی های گب برو مقصد دین یک جنگی برو مقصد مقصدی ناموسی و تاخیر شدگی های همین ایدستی آنموی که اخورات پیدسای تو های پشتی همو همکاری میکنم ای بسیار واقعا برادر این مردم همو همه را گوش نکنیم مثلا برادر مقصد همین یک تعداد کم قطعی مرد بچه ها قطعی هر جای یک تغییر شده هم خیلی های مقصد برمونشت قطعی توخی واقعا برادر توخی آفرین همین ملت، آفرین همون مبارزه هایی که طول 10 سال شد تو جبر دعوت سخنرانی پریشان برادر آفرین شون با همون خاطر میگم که نه یک ایده برادرای پولدار که حال هم پولای جمع کردیشون میترسن، خود در امریکا باشن، خود در آلمان، خود در روسیه، خود در دیگه دولت هایی که جمع کردن سرجم نشده این واقعا پول قطعی میشه برادر یکم جای چیش نیست تامین نمیکنن همین واقعا مرد بچه های رکیب بخیزن روز میشه و انشالله این ملت میخیزه این همین واقعا نچی و تیریت آدمو میخیزن که ای سری همین حکومت دار تا همواره که یک خیل میبینه میروه بعد با همون تا میمونه این آدم بازید که ترکیزیان واقعا سرجم نشیدیشیان مردم مرد بچه ها را مقصد که دستگیری نکردیم بعد روز میشه پشیمونی بود پشیمونو میشوند استقلالیت نداریم برادر جون همه یک خرج با بودجت یک دروغ حیله و نیرنگ در دیگر جامعه جهانی نشان دادن که بعض مبازی ما هنه تینجه ما مردم ما خیلی همون 100% مثال بگیریم مخالف که بیرون ای وطن فقط مقصد با اصطلاح وایو که اگه تاخیر میکنه حکومت ما این تینجه ما دایره زده میگردن رفت بازی با نوخلی هر کدام دولت یک فصل هم بیا گفتی برادر زد دخترای جوان تاجیک هم میبرورن در پیش و چارگانو زده و مقصد که رفت بازی میکنن و هم مردن هم خیلی مرد بچه و بیهای و رهبرای ما نیستن و اکای ما نیستن و یا نعلتی فسادی به ناموسن که آخه در پیش فصل هم برآوردن در پیش یک عادیش هم برآوردن دخترای تاجیک احمق کردن ملت ناموس یک ترینر که خیتای آوردن برای فوتبال یاد دادن تاجیکستان وطن هم جام وطن بله برادر جون بله در پیش مثال یک تربوز مثال همسایه مقصد که ازبکستان پیش حتی پیش همو هم برآوردن واقعا به نام الله امام علی دشمن ملت است دشمن ملت تاجیک است باور کنید که ناموس کو پایمال کردگی اگر وای واقعا مرد میشید اینا خود چاکی مقصد آدم یکم یک دولت رفت در ترکمنستان چکلی پیش وزش گرفتن تو ناموس داری درک میکنی که انسان چی است و ملت چی است مقصد واقعا یا که فرزند یک ملت یک انسان چی است به خودش چند
قدر قیمت داره. وقتی کلان نکردی تو تربیه نکردی اون جگر شدی هم پدر رو در مسافری مهاجری تعلیم فرزندو شوندن و معارف با دیگر و دیگر ابتدا پول میتین. اگه استقلالیت باشد معارف با پول، همه چی با پول، خبر و سلام با پول میشود در توجیک. این همه بود. جبار بود یک تو زده یک مقصد به رو به نور به آفتان خوجه هم بده اگه جو بده برادر او دیگه چی نمداره او جبار او را اپش مقصد که تاخیر شدگی برادر دست بدست ها که می ببرویه بعد همه شخصش ده میگم که این خوبه یا او خوبه او خودش میفهمه مقصد که بگم که پرزیدنت خوبه یا که دولت چای خوبه میگم او خودش میفهمه آه برادر سلامت باشه برادر عزیز برای فکر جان نگهدار کن زنده باشه برادر تشکر زیاد برای اشتراکتان. انا برادرای عزیزم و هموطنای عزیزم ببینید ما درباره استقلالیت امروز صحبت کردیم خواستیم که کم ترک با مو مغز استقلالیت رویم راسیم که امروز ما چی جشن میگیریم چرا میلیون ها را ما کجا صرف کردیم در استقلالیت یا اینکه در استراحت ما واقعا داریم مستقل هستیم ما استقلالیت داریم ما نزاویسمی هستیم البته که نه ما حتی که نه زبان استقلالیت داریم نه الفابت استقلالیت داریم نه باور که اکونومیکمون نه فرهنگ نه مدنی ما هیچی مستقل نیستیم یگان چی ما تنها ایرا به نام استراحت رحمانوف یعنی 30 سالگی استراحتی اویله رحمانوف اگر بنامیم شاید که توغری بگیرن نه اینکه استقلالیت برای که این استقلالیت نیست وقتی که در داخل تاجیکستان خود یک تاجیکستانی از خوجان تا دوشنبه رفتن تاگی $10-12 پول مبلغ که $500 $50 $70 یا اینکه $100 معاش حداقل یا که میانه تاجیکستان $100 است اما یک طرف رفتن یک انسان $12 یک ماشیندار تو اینکه در خطایی نتی تو راه ما مستقل نیست ما خود ما نیست در اختیار خلق نیست در اختیار مردم نیست امروز راه ما ولی کجا رسه بگیم که در دیگر چیزو بریم برسیم فرهنگ مدنیت گپ زنیم علم گپ زنیم الفابت گپ زنیم کدام الفابت کی میگه که چه روسی رو در کنش دم بچسبونی جی تاجیکی میشه گفته ای کجا گرفتیم الفابت فارسی کجاست کدام ما استقلالیت مستقلیت داریم کدام تنها یک گروه جوانو را فهم میکنن که میبرن ما نسل جوانی استقلال کجا داین شما را ما سوال کنم استقلالیت چی است چی ها داخل میشود در استقلالیت کدام او را ما مستقل استقلالیت گرفتگی است برای خودش کدامیش هیچی را نمیدونین کی امضا گذاشتگی است استقلالیت کی اعلامیه‌اش امضا کرد شما گفتن نمیتونید برای اینکه رحمانوف نال میشه این برنامه ما برنامه برای استقلالیت بود اما در تاجیکستان استقلالیت نه هر یک چوربینی و برنامه ها که 10 ساله و 20 ساله این شمی نامیم 30 سالگی استراحت رحمانوف نه اینکه استقلالیت استراحت کیف صفا عیش اشرت معشرت توی کردن ادیخ کردن پیون شدن دخترها را رقصوندن یک کلیپسیون کردن این استقلالیت نیست و او استقلالیت ما نداریم از یگان طرف نداریم چی از برق چی از اکونومیکا چی از ما یگان استقلالیت نداریم بله نام هست تاجیکستان پایتخت اما
аз правительствои мо саркардагӣ мебахшем то туалет бумагаи мо зависимием надорем хидмони чира ира истиқлолият намегӯяд ира истироҳати раҳмонов мегӯяд ки раҳмонов сисолагии ғуломдории як кишвар як миллата қайд мекунад як чӯйшон мекунад метавонад бигирен як рақс кунед не истиқлолият муборак ама мебироя бо ҳам рақс боша суруд боша хулосам хел воқеан ватано худо нигоҳбонтон яъне ки қазоват дар дасти шумо ҳаст ва метавонед фикру назари худтонро солим дар коммент бинависед ана дӯстои азизам ҳатман подписаться лайк поделить фаромӯш накунед мо кӯшиш мекунем ки хеле як мавзӯе бигирем барои шумо савол ҷавоб кунем мутаассифона имрӯз аксар ҷавонон надромадан савол ҷавоб накардан барои он ки шояд ки вам дар ҳайрат мондан чӣ боша истиқлолият ҳоли кофтиков кардестен истиқлолият чи аст як ташоматко то истиқлолият блючка дар болош салат дорад дигар худо нигоҳбонтон ватанои азизам то ҳафтаи оянда ва дар байнои ҳафта ҳатман шунидан кай бовад монанди дидан пахш мешавад не ки ҳамин панҷум серияша бигирен дар мардум бирасонем бисёр серияи муҳим аст основной дар ҷои кӯҳзамин чӣ хел дарахтора ё ки зироат чавоб додан аст дигар худо нигоҳбонтон то ҳафтаи оянда салом алейкум